به نام خدا. Unit 10 page 94 Part A. در Unit 10 در بخش grammar relative clauses رو داریم defining and non-defining. در درس‌های گذشته کتاب گذشته در مورد این موضوع صحبت کردیم. عبارات یا جمله‌واره‌های ربطی هستن، جمله‌واره‌های توصیفی و غیر توصیفی هست که در گرامر بیشتر توضیح خواهیم داد. در وکب هم compound nouns که اسامی مرکب هستن و pronunciation هم word stress رو داریم. عنوان درس هم modern icons. آیکان اینجا منظور چهره هست. modern icons چهره‌های مدرن، چهره‌های نوین یا امروزی هستند. Is that the first Apple computer? اون کامپیوتر اولین کامپیوتر اپل هست؟ No, it's the one they made in 1990. نه، این همونیه که در سال 1990 ساختند. میریم قسمت 1 Reading. Part 1 Reading. In pairs take the quiz. Choose A, B or C. این متن در مورد استیو جابز هست و ببینید که چه چیزایی در موردش میدونید. 7 سوال رو به علامت گذاری کنید با مداد. بعد میایم با فایل صوتی گوش میکنیم ببینیم که پاسخاتون صحیح بود یا نه. با هم چک خواهیم کرد. 5.28 1. Steve Jobs was born in San Francisco in 1955. So number 1, he was born in San Francisco in 1955. اول مکان رو میگیم بعد زمان رو میگیم. So he was born in San Francisco. در سال 1955 هم بوده. 2. He dropped out of Reed College in Oregon after just 6 months. So in college he dropped out. He dropped out یعنی ترک تحصیل کرد. Just after 6 months. فقط بعد از 6 ماه حضورش در دانشگاه ترک تحصیل کرد. 3. His first job was with Atari, the video game company. His first job was with a company that made video games. یک شرکتی با شرکتی کار میکرد برای اولین بار که ویدیو گیمز میساخته و اون شرکت هم اتاری بود که ما در فارسی میگفتیم آتاری. 4. The Apple Macintosh was the first successful computer to use a mouse. خب گزینه A هست. The Apple Macintosh was the first successful computer to use a mouse. اولین کامپیوتری که تونست ماوس رو استفاده بکنه یا موشواره که در فارسی میگن گاهی وقتا اپل مکینتاش بوده. 5. He co-founded Pixar in 1986, the company that produced Toy Story. Co-founded خود کلمه found که verb هست و اسمش هم foundation میتونه باشه. found به عنوان فعل و نه find. یادتون باشه خود found verb هست. به عنوان verb به معنای تأسیس کردن، بنیانگذاری کردن میشه و گذشتهش هم founded میشه. یادتون باشه. پس find میشه پیدا کردن، گذشتهش میشه found و خود found که فعل هست به معنای بنیانگذاری کردن هست و گذشتهش هم میشه founded. اما co که پیشوند هست به معنای به همراه شخصی دیگری، مثل کوپایلوت که در پرواز داریم، یعنی کمک خلبان. کمک خلبان. نویسنده author co-author، کسی که کمک نویسنده بوده میشه co-author. اما استیو جابز in 1986 co-founded یعنی به همراه شخص دیگری بنیانگذاری کرد. چی رو؟ پیکسار هم که میدونید اون شرکتی هستش که توی استوری رو انیمیشن توی استوری رو ساخته. 6. He died of cancer of the pancreas in 2011. He died of the cancer of the pancreas. با سرطان پانکراس درگذشت در سال 2011 سال 2011. 7. He was only 56 years old when he died. He was only 56 years old when he died. وقتی که مرد 56 سالش بود فقط. خب این قسمت رو با هم چک کردیم. یه اطلاعات کوچیکی در مورد استیو جابز الان به دست آوردید. سعی کنید که این 7 جمله رو به صورت خلاصه در مورد استیو جابز برای خودتون بیان کنید. به عنوان مثال بیاید بگید که he was born in San Francisco. In college he was dropped out just after 6 months. اینا رو بتونید یه تاریخچه کوچیکی در مورد استیو جابز داشته باشید و برای اسپیکینگتون هم خیلی خوبه. میریم قسمت C. Look at the photos and guess what the connection is between each of the things, people or places and Steve Jobs. خب همینطور که میبینید در این تصویری که در قسمت پایین هست 5 عکس گذاشته شده
یک عکس مانیتور کامپیوتر هست، البته این کلا کامپیوتره و دو نفر که در قسمت پایین هستن و یه خانم نمبر 3 هست، یه تابلوی یک شهر هست و علامت اپل که با هم میریم متن رو میخونیم و بعد به این سوال پاسخ خواهیم داد. The Macintosh Classic was the personal computer that was made by Apple in 1990. Macintosh Classic همین مانیتوری هست که در سمت چپ میبینید، اسم کامپیوتر هست. Personal computer بوده یا PC، کامپیوتر شخصی بوده که that was made که ساخته شد. that رو هم اینجا آورده که یه جمله relative clause بسازه. that was made که ساخته شد، ساختار پسیوه. by Apple رو با A بزرگ گذاشته، یعنی یه شرکته یا یه اسم خاص هست. در سال 1990 It had a 9-inch monochrome screen and a 4 megabyte memory. این کامپیوتر یک مانیتور تک رنگ 9 اینچی داشته. 9 inch monochrome screen. مانا که میدونید یعنی تک، کروم هم به معنای رنگ هست، screen که مانیتور هست، صفحه نمایش هست و 4 megabyte memory یا MB گذاشته، علامت مگابایت هست، یک حافظه 4 مگابایتی داشته. It was cheaper than earlier Apple computers and very easy to use. ارزان‌تر از کامپیوترهای اولیه اپل بوده و very easy to use. استفاده از اونم خیلی راحت بوده. It was their first commercially successful computer. این اولین کامپیوتر تجاری موفقشون بوده. Was first commercially اینجا قید هست. گفتیم قید برای تعریف یه قید دیگه، تعریف فعل و یا حتی تعریف صفت هم میاد. Commercially successful computer. خب the Macintosh Classic رو برای تصویر number 1 توضیح میدید که the first computer was made by Apple in 1990. Number 2 is Stefan Wozniak is the American computer engineer and programmer whose computer designs became the original Apple I and Apple II computers. خب استفن ووزنیاک تصویر رو میبینید سمت چپ، فردی که عینک داره. The man with eyeglasses is the American computer engineer. مهندس کامپیوتر آمریکایی هست و پروگرامر هم بوده، برنامه نویس. Whose computer designs که طراحی های کامپیوتریش whose اینجا ضمیر موصولی هست برای جمله واره بعدی. Whose computer designs became the original Apple I and Apple II computers. که طراحی های کامپیوترش نسخه های اصلی اپل 1 و اپل 2 شده بودن. He and Steve Jobs became friends when they were both working at Hewlett-Packard. اون و استیو جابز وقتی که هر دوشون داشتن در هیولت پکارد که یک کمپانی تجهیزات الکترونیکی در ایالات متحده است داشتن کار میکردن، با هم دوست شدن. هیولت پکارد معمولا پرینترهاش رو ما میبینیم. They started making computers in Jobs' parents' garage and together they founded Apple Computers, now Apple Incorporated, in 1976. خب اونها شروع به ساخت کامپیوتر کردن در جابز که استیو جاب هست، parents garage، در گاراژ والدین جابز. جابز رو با یه اس دیگه هم آورده، parents رو دیگه براش اس نیاورده و یه آپوستروف روش گذاشته، مالکیت ها رو نشون داده و با هم اپل کامپیوترز که اسم شرکتشون هست و الان اپل اینکورپوریتد آرم تجاریشون هست رو با هم founded که توضیح دادیم. they founded یعنی تأسیس کردن در سال 1976. خب استیو ووزنیاک رو هم برای تصویر نمبر 2 قرار میدید. Number 3, Mona Simpson is Steve Jobs' sister. مونا سیمپسون تصویر نمبر 3 هست که خواهر استیو جابز هست. Jobs was adopted when he was born, but in the 1980s he found his biological mother who told him that he had a sister. وقتی جابز به دنیا اومد when he was born, he was adopted یعنی کسی دیگه سرپرستی اون رو به عهده گرفت. He was adopted for example by someone. اما در دهه 1980 گفتیم دهه رو وقتی میگید این 1980s یعنی 1981 2 3 تا 1989 یه اس کوچیک در انتها میذارید و حرف تعریف د رو هم باید قبلش بیارید، فراموش نکنید. He found his biological mother. مادر اصلی خودش رو پیدا کرد. biological از بایا میاد. بایا گفتیم به معنای زیست هست. لاجی پسفندی هست به معنای شناسی. بیولوژی زیست شناسی که اینجا صفت شده. biological mother. A biological mother is someone who gives birth to a child. به مادری گفته میشه که بچه رو به دنیا میاره. یا step mother و یا غیره نیست. Who told him اینجا دوباره ضمیر موصولی استفاده میکنه. یک کاما هم اینجا گذاشته.
که در گرامر صحبت میکنیم ضمیر موصول رو میاره. who told him that he had a sister که این مادر به جاوز میگه که یه خواهر داره. Mona and Steve met for the first time in 1985 when she was 25 and he was 30 and they became very close. مونا و استیو برای اولین بار در سال 1985 وقتی که مونا 25 سالش بود و جابز 30 سالش بود همدیگر رو میبینن و خیلی به همدیگه نزدیک و یا صمیمی میشن. They kept their relationship secret for a year until Mona introduced Steve as her brother at the party that she gave to celebrate the publication of her first novel, Anywhere But Here. اونا ارتباطشون رو برای 1 سال مخفی نگه داشتند. To keep something secret. For a year, for 2 years, for 100 years. میتونید این ساختار رو استفاده بکنید. ارتباطشون رو برای 1 سال مخفی نگه داشتند. Until تا یه زمانی هست. تا زمانی که مونا استیو رو به عنوان برادرش در مهمانی که اون برای جشن انتشار و یا چاپ اولین ناولش یا رمانش به نام Anywhere But Here بوده معرفی میکنه. ناول هم که رمان هست. نمبر 3 مونا سیمپسون هست که برای تصویر اون خانم قرار میدید. 4. Mountain View is the city in California where Steve Jobs grew up. Mountain View شهری هستش در کالیفرنیا که ایالت هست. در جایی بوده که استیو جابز پرورش پیدا میکنه و بزرگ میشه. Where Steve Jobs grew up. اینجا هم از ضمیر موصولی استفاده شده و داره ماونتین ویو رو توصیف میکنه که اونجا جابز بزرگ میشه. He was born in San Francisco and was adopted by Paul and Clara Jobs. اون در سان فرانسیسکو به دنیا آمد. توسط پال و کلارا جابز به فرزندی پذیرفته میشه. When he was 6 years old, the family moved to Mountain View, which was becoming a center for electronics. وقتی 6 سالش بود، خانواده یعنی خانواده پال و کلارا جابز به ماونتن ویو مهاجرت میکنن یا نقل مکان میکنن و اینجا which برمیگرده به ماونتن ویو. ضمیر موصولی جمله واره بعدی رو میاد وصل میکنه. خب که ماونتن ویو داشته مرکز الکترونیک میشده. People began to call the area Silicon Valley because silicon is used to manufacture electronic parts. خب سیلیکون هم که میدونید یه عنصری هست با SI هم نشونش میدن در شیمی. اون منطقه رو بهش گفته بودن سیلیکون ولی به خاطر اینکه سیلیکون اونجا زیاد استفاده میشده برای تولید قطعات الکترونیکی. قطعات الکترونیکی هم که میدونید چی هستن مثل ترانزیستورها و غیره. خب نمبر 4 هم که به اون ساین Welcome to Mountain View population هست. پاپ که گذاشته یعنی جمعیت 62,160 جمعیت اون شهر هست. Number 5. This is the logo that was designed by Jonathan Mack, a Chinese design student from Hong Kong, as a tribute to Steve Jobs when he died. This is the logo. داره لوگو رو نشون میده. Number 5. این لوگو هست یا علامتی هست که was designed. پسیف هست. طراحی شد توسط جاناتان مک, a Chinese design student. یک دانشجوی طراحی چینی بوده. From Hong Kong از هنگ کنگ as a tribute to Steve Jobs when he died. به عنوان قدردانی یا به عنوان احترام برای استیو جابز این کار رو انجام داده. Tribute. The design which used Jobs' silhouette incorporated into the bite of a white apple logo became a worldwide internet sensation. The design این طراحی رو داره میگه. این لوگو رو میگه. Which used اینجا دوباره which ضمیر موصولی هست. relative pronoun هست که استفاده کرده از سیلویت جاب. سیلویت یک دارک ایمیجی هست که یک لایت بک‌گراندی داشته باشه. وقتی فردی بین شما و نوری در پس زمینش قرار بگیره، تصویری که یا بهتر بگیم تصویر سیاهی که از این فرد میبینید حالت سایه مانند است، این سیلویت بهش گفته میشه. یک نیمرخ سیاه هست، یک چهره سیاهی هست که دورش رو نور گرفته. incorporated یعنی ترکیب شدن. incorporated یعنی united با هم یکی شدن. با گاز گرفته شدن یک لوگوی سیب سفید
became a worldwide internet sensation که میشه یک شور و احساس جهانی برای اینترنت شده. The teenager said that Jobs had inspired him to become a designer. The teenager برمیگرده به خود همین آقای جاناتان مک که نوجوان هست. گفت که جابز یعنی استیو جابز الهام بخش اون در طراح شدنش بوده. To become a designer. تصویر نمبر 5 رو هم که دارید میبینید، توضیحش هم this is the logo. و میریم قسمت to grammar. To grammar. Relative clauses. A. Cover the text. Complete the sentences with who, whose, which, that or where. خب جمله‌ای که در پایین داریم ناقص هستن. باید از کلماتی که اینجا آورده شده who, whose, which و that و یا where که از انواع ضمایر موصولی هستن استفاده میکنیم، اونها رو پر میکنیم. در بعضی جاها هم two answers are possible. دو نوع جواب رو میتونید بدید، یعنی امکان پاسخ دوگانه وجود داره. خب number 1 the Macintosh Classic was the personal computer that was made by Apple in 1990. در متن همین رو داشتیم، این خود متن هست. That was made که ساخته شده بود توسط شرکت اپل در سال 1990. Stephen Wozniak is the American computer engineer who founded Apple Computers with Steve Jobs and whose computer designs became the original Apple I and Apple II computers. خب در متن کار کردیم American computer engineer who founded. اینجا نیاز به ضمیر موصولی داریم که به فاعل اشاره بکنه. who به انسان اشاره میکنه و به فاعل هم اشاره میکنه. And whose computer designs. اینجا احتیاج به whose داریم، ضمیر موصولی whose که مالکیت رو نشون میده که طراحی‌های کامپیوترش رو میخوایم بگیم. Number 3 Mona introduced Steve as her brother at the party that via which she gave to celebrate the publication of her first novel. اینجا هم احتیاج به that via which داریم که به پارتی اشاره بکنه. At the party that she gave و یا which she gave. در مورد پارتی دیگه از who و where و whose نمیتونید استفاده بکنید. باید اینجا به شیء اشاره بکنیم. اینجا از that و یا which استفاده میکنیم. Number 4 Mountain View is the area in California where Steve Jobs grew up. Mountain View رو داریم صحبت میکنیم. مکان هست، مکانی هست در کالیفرنیا که استیو جابز در اونجا بزرگ شد. Where رو باید مکان رو میخوایم اشاره کنیم، پس باید ضمیر موصولی where رو داشته باشیم. Number 5 Jonathan Mac's design which used Jobs' silhouette incorporated into the bite of a white Apple logo became a worldwide internet sensation. اینجا هم از which استفاده میکنیم چون جاناتان مکس دیزاین، در مورد دیزاینش میخوایم صحبت بکنیم، نه در مورد جاناتان که بخوایم از who یا چیز دیگه ای بیاریم اینجا. خب ممکنه کمی براتون دشوار باشه. میریم قسمت B رو هم پاسخ میدیم. بعد که رفتیم به گرامر مراجعه کردیم، گرامر بانک، اونجا توضیح کامل خواهیم داد. تمرینات گرامری رو هم اونجا انجام بدید و برگردید دوباره این قسمت رو یه مرور دیگه بفرمایید. Answer the questions in pairs. In which phrases is the relative pronoun who, that, etc. not necessary? در کدومی که از این عبارت‌ها relative pronoun یا ضمیر موصولی مثل who, that و یا غیره ضروری نیست. Phrase number 3. Mona introduced Steve Jobs as her brother at the party she gave to celebrate the publication. میتونید that و یا which رو اونجا حذف بکنید. در گرامر خواهیم گفت کی میتونید این کار رو بکنیم. In which sentence could you leave out the relative clause but the sentence would still make sense? در کدومی که جمله بالا شما میتونید اون جمله واره رو بردارید از بین جمله اما به معنای یک جمله صدمه‌ای نزنید و جمله معنای خودش رو داشته باشه که number 5 هست. Jonathan Mac's design اینجا which used Jobs' silhouette incorporated into the bite of a white Apple logo. از which تا اپل لوگو که بین کاما قرار گرفته رو میتونید درش بیارید اما به معنای جمله صدمه‌ای نزنید. Jonathan Mac's design became a worldwide internet sensation. به جمله صدمه‌ای نمیزنید و معناش ثابت خواهد بود اما اطلاعات اضافه دارید میدید اونجا که در موردش در بحث گرامر صحبت خواهیم کرد. میریم با هم پیج 150 گرامر بانک، وبسایت مجموعه زبان ایرانی. 10A Relative clauses. Defining relative clauses, giving essential information. خب در مورد جمله واره‌های موصولی میخوایم صحبت بکنیم یا ربطی میخوایم صحبت بکنیم. اینها
جمله هایی هستن یا جمله واره هایی هستن بهتر بگیم، چون کلاس هستن، به ما اطلاعات اضافه تر میدن. حالا این اطلاعات یا اطلاعات ضروری هست و یا اینکه اطلاعاتش غیر ضروریه یا غیر توصیفی هست، یعنی وجودش ممکنه که نیاز نباشه. قسمت اول رو با defining relative clauses شروع میکنیم که اینها اطلاعات مورد نیاز در مورد اسم قبلی رو به ما میدن. مثال ها رو با هم کار میکنیم و بعد توضیح خواهیم داد و رولز رو خواهیم خوند. Number 1. Julia's the woman who or that works in the office with me. خب مثال اول کاملا مشخصه. جولیا is the woman. جولیا خانومی هست یا زنی هست که در اداره با من کار میکنه یا در دفتر با من کار میکنه. Julia is the woman یه جمله بوده. She works in the office with me یه جمله دیگه بوده. به همین سادگی ما این دوتا رو آوردیم به هم وصل کردیم با یه ضمیر موصولی مثل who. Julia is the woman. خب جولیا یک زن هست. چه زنی؟ زنی که این رو با who نشون میدیم و یا that. برای انسان میتونیم از who و یا that استفاده بکنیم. زنی که جولیا زنی هست که در دفتر با من کار میکنه. دو تا جمله رو به هم دیگه ربط دادیم. این جمله دوم هم اطلاعات بیشتری رو میده. Julia is the woman جمله کاملی نیست. کدوم زن هست؟ The woman who works in the office with me essential information هست. ضروری این اطلاعات. It's a self-help book that or which teaches you how to relax. خب این جمله داره در مورد یک کتاب صحبت میکنه. یک کتاب self help book هست. کتابی که خودآموز هست. و that teaches or which teaches you how to relax. که این کتاب به شما کمک میکنه چطور به آرامش برسید. دو جمله بوده. It's a self help book و جمله بعد اینطور بوده. It teaches you how to relax or this book teaches you how to relax. آوردیم با یک ضمیر موصولی که that و which هست اینجا برای ارتباط دو قسمت و یه جمله ساختیم. That's the house where I was born. این اون خونه هست که من در اون به دنیا آمدم. ضمیر موصولی where برای مکان. where رو فقط برای مکان به کار میبریم. اینجا نمیتونیم who, that و یا غیره بیاریم. جایی که من در اون به دنیا آمدم. Number 2. Is Frank the man whose brother plays for the Lakers? فرانک همون مردی هست که برادرش برای تیم لیکرز بازی میکنه. Whose مالکیت رو داره نشون میده. The man whose brother که برادرش. It's a plant whose leaves change color in spring. این گیاهی هست که برگهاش در طول بهار تغییر رنگ میده. A plant whose که برگهاش رو میخوام بگیم. A plant whose leaves گیاهی که برگهاش مالکیت رو داره نشون میده. I just got a text from the girl. حالا اینجا آپشنال هست. میتونیم who و یا that رو بیاریم و یا اینکه نیاریم. I met on the flight to Paris. در قسمت پایین میگیم چرا. من یه پیامی رو از اون دختره که در پرواز به پاریس ملاقات کرده بودم دریافت کردم. I just got a text from the girl. از دختری دریافت کردم. I met on the flight to Paris. حالا میتونیم who و یا that رو بگیریم. بگیم who I met on the flight to Paris و یا that I met on the flight to Paris. دختری که در پرواز به پاریس دیدمش. This is the new phone. That, which و یا هیچ کدوم از اینا رو نیاز نیست بیاریم. I bought yesterday. این تلفنی هست که من دیروز خریدم و یا این تلفن رو دیروز من خریدم که در انگلیسی به این شکل میتونیم از ضمایر موصولی هم استفاده نکنیم. آپشنال هست. To give important information about a person, place or thing, use a relative clause. برای اینکه بخواین اطلاعات مهمی رو در مورد یک شخص، مکان و یا چیزی بدید. مثل تلفن چیز هست، مثل house که place هست و یا در مورد فرد که person هست این woman. ما اطلاعات مهمی رو دادیم. این کدوم زن هست، این کدوم خونه هست، این کدوم دختر هست و یا این کدوم تلفن هست. از یک relative clause و یا جمله واره موصولی استفاده میکنیم که به این شکل هست. A relative pronoun
یک ضمیر موصولی، پروناون هایی که اینجا نشون دادیم، و یه سابجکت به علاوه ورب که ساختارش رو در قسمت های بالا دیدید. Rule number 1. Use the relative pronoun who or that for people, that or which for things or animals, and where for places. در بالا هم گفتیم who و that رو برای انسان میتونیم به کار ببریم، that و which رو برای اشیا و حیوانات و where رو برای مکان به کار ببریم. That is more common than which in defining clauses. زمانی که دارین defining clause رو استفاده میکنید، یعنی جمله واره های توصیفی رو استفاده میکنید، بیان میکنید، جمله واره هایی که از لحاظ اطلاعاتی اهمیت دارن، یعنی اگر نباشن شما اطلاعاتی رو ندادید، جملتون ناقص هست، بیشتر از that استفاده میکنید تا which، یعنی that رایج‌تر هست در جمله واره های توصیفی. You cannot omit who or which or that or where in this kind of clause. زمانی که جمله واره توصیفی دارید نمیتونید who, which, that, where رو حذف کنید. به عنوان مثال در جمله اول نمیتونید بگید Julia's the woman works in the office with me. حتما نیاز به یک ضمیر موصولی یا relative pronoun دارید. Julia's the woman who works in the office with me. جولیا زنی هست که با من در دفتر کار میکنه. Rule number 2. Use whose to mean of who or of which. whose رو گفتیم مالکیت رو نشون میده. زمانی که میخوایم از of who و یا of which استفاده بکنیم از whose استفاده میکنیم، یعنی ارتباط ملکی با شخص of who و یا ارتباط ملکی با شیء وسیله یا حیوان رو میخوایم بگیم. Number 3. Who, which, and that can be omitted when the verbs in the main clause and the relative clause have a different subject. مثال She's the girl I met on the plane. این اون دختریه که من در هواپیما ملاقات کردم. مثل همین مثال بالا She's the girl I met on the plane. Subject اینجا شخص دیگه‌ای هست. Subject این جمله واره شخص دیگه‌ای هست. من هستم. میتونیم بگیم She's the girl who I met on the plane. و یا یه مثال دیگه بگیم در مورد اشیا. میتونیم بگیم I saw the car you bought last year. ماشینی که پارسال خریدی رو دیدم. میتونیم من بگیم I saw the car that you bought last year. میتونیم به این شکل هم بگیم، یعنی با ضمیر موصولی همون رو بیان بکنیم. و اینکه where and whose can never be omitted. where و whose رو hیچ وقت نمیتونید حذف کنید. مثال Is that the woman dog barks? این اشتباه هست. Is that the woman whose dog barks? باید قبل از dog اینجا whose بیاریم. این همون زنی هست که سگش whose dog barks. و یا در مثال بالا That's the house I was born. That's the house where I was born. باید اشاره بکنیم. پس where و whose رو nemitunید هیچ وقت حذف کنید و who و which رو میتونید حذف کنید زمانی که فاعل دو جمله واره متفاوت باشه، یعنی موضوع اصلیشون متفاوت باشه. و اما قسمت دوم non-defining relative clauses. اینها جمله واره های غیر توصیفی هستن، یعنی اطلاعاتشون extra non-essential information، اضافه هست. اگر هم نباشن تغییری در معنای جمله ایجاد نمی کنن، جمله رو نامفهوم باقی نمیذارن. مثال ها رو با هم ببینیم. This painting which was painted in 1860 is worth millions of dollars. خب همونطور که ملاحظه می‌فرمایید this painting بعدش یک کامای قرمز گذاشته که به شما نشون بده و بعد ضمیر موصولی which رو آورده، چون painting هست شی هست براش which رو آورده. was painted in 1860 بعدش یک کامای قرمز دیگه گذاشته. دقت داشته باشید non-essential information و یا non-defining relative clause در بین کاما قرار میگیرن معمولا و اینکه اطلاعاتشون اگر هم نباشه تغییری در جمله ایجاد نمیکنه. یه دور با هم میخونیم این رو. این تصویر یا این نقاشی که در سال 1860 کشیده شد میلیون ها دلار ارزش داره. is worth th هست برای کسانی که به فایل صوتی گوش میکنن. is worth یعنی ارزشش اینقدر هست. millions of dollars میلیون ها دلار. خب اگر ما بدون این جمله واره‌ای که در این قسمت بین دو کاما گذاشتیم بخونیم چی میشه؟ This painting is worth millions of dollars. جمله کاملا معنا داره. این نقاشی میلیون ها دلار ارزش داره. حالا یه سری اکسترا اینفورمیشن هم میتونیم اینجا بدیم.
میتونیم اضافه تر هم بکنیم این بین و نقاشش رو هم بگیم، اما کل جمله بدون این قسمت هم قابل فهم هست. برای همین بهش میگیم non-essential information، خیلی زیاد نیاز نیست. مثال بعدی Last week I visited my aunt who's nearly 90 years old. هفته پیش انتم رو یعنی عمه یا خالم رو ملاقات کردم، دیدم که تقریبا 90 سال سنشه. اگر who's nearly 90 years old هم نمی آوردیم خب این جمله نشون میداد یک جمله کامله. Last week I visited my aunt یعنی هم subject داره هم verb داره هم object داره، یک جمله کامل هست. مثال بعدی Burford where my grandfather was born is a beautiful little town. Burford که پدر بزرگم در اونجا به دنیا آمد is a beautiful little town. حالا بدون جمله واره‌ای که در این وسط قرار گرفته این رو میخونیم Burford is a beautiful little town. خب Burford یک شهر کوچک زیبا هست، یک جمله کامل هست، فاعل داره، فعل داره و ادامه جمله. اما ما اطلاعات اضافه دادیم و چون Burford مکان هست در قسمت قبل گفتیم باید براش ضمیر موصولی where رو بیاریم. My neighbor whose son goes to my son's school has just remarried. My neighbor همسایه من whose son whose گفتیم مالکیت رو داره نشون میده. whose son برمیگرده به neighbor که پسرش هم مدرسه‌ای پسر من هست has just remarried دوباره ازدواج کرده، تجدید فراش کرده، remarried. خب بدون این جمله وارم میتونیم جمله رو بگیم My neighbor has just remarried. همسایه من تجدید فراش کرده، دوباره ازدواج کرده. میتونستیم همین جمله واره رو نیاریم whose son goes to my son's school. بریم بخونیم Non-defining relative clauses give extra often non-essential information in a sentence. If this clause is omitted, the sentence still makes sense. Non-defining relative clause همون جمله های موصولی non-defining یعنی غیر توصیفی هستن، اطلاعات اضافه رو میدن، اغلب هم non-essential هستن یعنی ضروری نیستن در یه جمله. اگر این عبارت هم حذف بشه جمله معناش تغییری نمیکنه، جمله مفهوم داره، قابل درک هست که مثال بالا رو گفتیم. Non-defining relative clauses must go between commas or a comma and a period. Non-defining relative clause باید بین دو کاما قرار بگیره یا که مثل این مثال انت یک کاما داشته باشیم و در انتها یه پیریود داشته باشیم یعنی یه نقطه داشته باشیم. In these clauses you can't leave out the relative pronoun. در این نوع جمله واره ها نمیتونید relative pronoun یا ضمیر موصولی رو حذف کنید. اگر حذف کنید جمله رو به هم ریختید، خرابش کردید. میتونید کل جمله واره رو وردارید اما نمیتونید بدون ضمیر موصولی این جمله واره ها رو بیارید بذارید اینجا. مثلا This painting was painted in 1860 is worth millions of dollars. جمله خراب شده. چرا؟ چون جملتون به این شکل باید باشه This painting was painted in 1860. اینجا دیگه باید یه پیریود بذارید یعنی نقطه بذارید جمله رو تمام بکنید و دوباره جمله بعدی رو باز با اسم فاعلش بیارید. Last week I visited my aunt اگر نگید is nearly 90 years old کاملا اشتباه هست. اینجا باید aunt رو دوباره نقطه بذارید بعد بگید she is nearly 90 years old. این جمله دیگر رو بیایید بگید. خب رول بعدی in these clauses you can't use that instead of who or which. در نوع قبلی گفتیم که معمولاً that رایج‌تر هست نسبت به which، اما در این قسمت در این جمله ها شما نمیتونید به جای who و which that بیارید. نمیتونید بگید this painting that was painted. باید به جاش which بیارید. Which was painted is worth millions of dollars. خب امیدوارم براتون مفید واقع شده باشه. برمیگردیم به درس اصلی. Part D, cover the text and look at the photos. Can you remember the connections with Steve Jobs? Try to use a relative clause. اینجا حتما باید بدون نگاه کردن به متن ارتباطاتی که گفتیم با اون تصاویر وجود داره رو استفاده بکنید و در مورد هر کدوم از اون تصاویر توضیحی بدید. توضیحتون هم به این شکل باشه که از relative clause باید استفاده بکنید، یعنی عبارت ربطیتون رو که حالت توصیفی غیر توصیفی دارن میتونید بیاید استفاده بکنید. Part 3, writing, page 121, writing a biography. Write a biography of an interesting or successful person you know about.
قبلا در مورد نوشتن بیوگرافی با هم صحبت کردیم، زندگی نامه. سعی می‌کنیم در این قسمت اطلاعات بیشتری در مورد نوشتن بیوگرافی بدیم. در قسمت کمیونیکیشن هم که صفحه 108 و صفحه 112 رو با هم مقایسه می‌کنید، میتونید بینشون یک ارتباطی رو ایجاد بکنید و از عهده‌اش برخواهید اومد. با هم میریم به قسمت رایتینگ. Writing, page 121. A biography. Read a text about Mark Zuckerberg, then rewrite the text with the extra information sentences A to F as relative clauses. خب متنی رو داریم در پایین در مورد آقای مارک زاکربرگ هست که سازنده فیسبوک هست یا طراح فیسبوک هست و اطلاعات اضافه‌ای که در جدول پایین اومده از A to F اینا اطلاعات اضافه هستن، همونطوری که اینجا اشاره کرده extra information هستن، so non-defining هستن و ما باید اینها رو از طریق relative clause جمله سازی بکنیم و به اطلاعاتی که در باکس پایین اومده اضافه بکنیم، یعنی به تکست پایین اضافه بکنیم که این کار رو ما به صورت یه فایل PDF در آوردیم و علامت گذاری کردیم، علائم کاما و پیریدش رو مشخص کردیم و ضمیرهای موصولی رو مشخص کردیم. یه صفحه کامل شده، میتونیم اونجا با هم توضیحش رو داشته باشیم. اما برای دوستانی که ممکنه فعلا دسترسی به کتاب نداشته باشن، اصل متن رو هم میذاریم که میتونن پاز بکنن و یه نگاهی اجمالی به متن و اطلاعات اضافه داشته باشن. خب قسمت اول متن رو میبینید که توضیح میده در مورد مارک زاکربرگ و میاد تا این قسمت پایین. میتونید قسمت رو پاز بکنید، یه مطالعه بفرمایید. خب با هم میریم ادامه متن. خب انتهای متن در اینجا هست. جدولی که پایین آورده پاراگراف بندی کرده، پاراگراف 1 2 3 4. میتونیم این اطلاعات رو در پاراگراف‌های مختلف اضافه بکنیم. اینها اطلاعات اضافه هستن، بنابراین باید بدونیم که چطور باید از چه ضمایر موصولی استفاده بکنیم و چه علائمی. کل اطلاعات اضافه اینجا قرار گرفته در این جدول. میتونید یادداشت برداری کنید، میتونید استفاده کنید و یا یه مطالعه داشته باشید تا بریم سراغ فایل PDF مون. اوکی، a biography. یک زندگی نامه. مارک زاکربرگ، یک کاما. The American computer programmer. یک کاما گذاشتیم بعد از اسم میخوایم توضیح بدیم. American با ای بزرگ نوشته میشه. computer programmer گفتیم که وقتی میخواد ER بگیره double M میشه اینجا و بعد میخوایم اطلاعات اضافه که در جدول بوده. مارک زاکربرگ was born in New York City in 1984 رو میایم اینجا قرار بدیم. یک کاما میذاریم، اطلاعات اضافی non-defining or non-essential information رو بین دو کاما قرار میدیم با ضمیر موصولی who. چرا؟ به خاطر اینکه داریم در مورد مارک صحبت میکنیم. Who was born in New York in 1984. اول مکان و بعد زمان رو میگیم و بعد کاما رو میذاریم. کاما رو قرمز گذاشتیم که مشخص بشه که اینها اطلاعات non-defining هست. تمام اطلاعاتی که اینجا گذاشته شده non-defining هست. چرا؟ چون متن بالا کاملا قابل خوندن هست و بدون هیچ اشکالی قابل درک هست. و ادامه میدیم was one of the founders of Facebook. جمله تمام میشه. میریم پاراگراف بعدی. In his teens he began to write software programs as a hobby. After high school he went to Harvard. Harvard اسم دانشگاه هست. خب مکان هست. میخوایم بگیم در اونجا کامپیوتر ساینس و سوشیولوژی که جامعه شناسی هست رو خونده. هاروارد رو گفتیم، یک کاما میذاریم و بعد where. چرا؟ به مکان داریم اشاره میکنیم. Where he studied computer science and sociology و یه نقطه در انتها جمله تمام میشه. While he was there, he created a website called FaceMash. زمانی که اونجا بود، وبسایت رو به اسم FaceMash ایجاد کرد. دوباره اطلاعات اضافه میخوام بدیم. در مورد چی؟ در مورد این وبسایت که چی؟ Which allowed students to share photos. که به dانشجویان اجازه میداد که فوتوهاشون رو شیر بکنن. Which allowed. یادتون باشه اطلاعات اضافه داریم میدیم. اینجا از that نمیتونیم استفاده بکنیم. That allowed students to share photos اشتباه هست. خب این جمله وارا هم بین دو علامت قرمزه. یک کاما و پیریود گذاشتیم. ادامه جمله بعد It was shut down by the university but it inspired him to create Facebook. فیسبوک رو با F بزرگ می‌نویسیم چون اسم خاص هست. میخوایم در مورد فیسبوک بگیم which he launched from his room in 2004 که از اتاقش در سال 2004 اون رو راه اندازی کرد. which اینجا that هم نمیتونیم بگیم. بعد
that نمیتونیم بگیم و بین این کاما و پیریود هم قرارش دادیم. یعنی میتونیم اینجا بگیم که با فیسبوک جمله‌مون تمام هم میشد، اما باز هم داریم اطلاعات اضافه تر میدیم. launch L-A-U-N-C-H یعنی به راه انداختن. در مورد سیستم‌های نظامی مثل کشتی و یا چیزهای دیگه به راه انداختن، شلیک کردن و به آب انداختن و همه اینا میشه. خب این اطلاعات رو هم که دادیم اطلاعات اضافه است. میریم پاراگراف بعدی. He left Harvard and moved to California with Dustin Moskowitz, who had been his roommate. خب داستین ماسکویتس رو میخوایم توضیح بدیم که کی هست. چه ضمیر موصولی براش میاریم؟ who. چه کسی؟ کسی که had been his roommate که هم اتاقیش بود. این رو هم بین کامای قرمز و پیریود قرمز گذاشتیم که نشون بدیم به شما که این اطلاعات اضافه است. میتونسته بدون این اطلاعات اضافه هم این جمله تمام بشه. Together they made Facebook an international success. در ادامه in 2012 Zuckerberg married Priscilla Chan who he had dated for 9 years. اینجا هم جمله میتونست به پایان برسه، اما بازم یه اطلاعات اضافه دادیم، برای اون رو بین یک کاما و یه پیریود قرار دادیم چون که جمله داره تمام میشه. و برای فرد چون داریم اشاره میکنیم به person، یعنی پریسیلا چان که داریم اشاره میکنیم، ضمیر موصولی مناسبش who هست. who he had dated for 9 years. اینجا از that هم استفاده نمیتونیم بکنیم چون از جمله‌وارهای نوع دوم هست، non-defining هست. باید برای این اسم حتما ما ضمیر موصولی who رو بیاریم. امیدوارم که این فایل هم بهتون کمک بکنه، بتونید یک بایوگرافی دیگه هم از فرد دیگه بنویسید. در متن درس ادامه درس رو که به ملاحظه بفرمایید، یه بایوگرافی دیگه رو از یه فرد موفق دیگه از شما میخواد که بنویسید. به خودتون 15 دقیقه تا 20 دقیقه فرصت بدید یه بیوگرافی بنویسید. حتما همونطور که در جلسات قبل درس کردم برای رایتینگتون یه رود مپی داشته باشید، یک نقشه راهی داشته باشید، جدولی رو بکشید، chronological order باشه، به ترتیب زمانی چه کارهایی انجام شده و بعد این رو میارید توی جمله ها قرار میدید. اون وقت با دقت بیشتر ضمیرهای مناسب رو هم براشون میارید. فایل پی دی اف این بیوگرافی رو هم در داخل این بسته براتون میذارم که ممکنه که نیازتون بشه. پیروز و تدرس باشید. به نام خدا و عرض سلام خدمت شما عزیزان. فرامرزی هستم با دروس امریکن انگلیش فایل سطح 3 Unit 10A page 96. Great American Design Icons. چهره‌های بزرگ طراحی آمریکا. Some of the things that are considered the best in American design. Something that is considered یعنی چیزی که محسوب میشه، حساب میاد. Something that is considered or are considered که جمعش هست. بعضی از چیزهایی که بهترین در طراحی‌های آمریکایی محسوب میشن یا در آمریکا بهترین طراحی ها محسوب میشن. خب 4 تصویر داریم. تصویر باربی هست و تصویر ساختمان کرایسلر در آمریکا و یک اسکالپچر پایین که لاو هست و یک کفش ورزشی معروف. میریم در مورد این 4 طراحی مهم آمریکایی لسنینگی داشته باشیم و بعد ادامه درس. Part A. Look at the photos that show 4 famous examples of American design. What are they? What do you know about them? اگر میدونید لطفاً پاسخ بدید به این سوالات. اگر نه به listening گوش میکنیم و با هم آشنا خواهیم شد. Now listen to professor talk about them. Complete sentences 1 to 4. خب به یک professor، به یک استاد دانشگاه میگیم professor. به صحبتاش گوش میکنیم که در مورد این 4 طراحی میخواد صحبت بکنه. Listen to professor talk about them که داره در موردشون صحبت میکنه. جمله های 1 تا 4 رو کامل میکنیم. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم. 5.31 Barbie. Until the late 1950s, most American girls played with baby dolls, which often limited their imaginations to mother or caregiver roles. The late 1950s اواخر دهه 1950. اواخر رو در دهه به این شکل میگیم the late 1950s. اوایل the early 1950s میشه اوایل دهه 1950. بیبی دالز همون عروسک هایی هستن که دخترها باشون بازی میکنن. دالز کلا به عروسک گفته میشه و بیبی دالز عروسک بچگونه هست که
اینجا میگه which often limited their imaginations. limit محدود کردن. verb هست اینجا. تصور و خیالاتشون رو محدود میکرد اغلب. to mother or caregiver roles. به نقش های مادر و یا پرستار بچه ذهنشون رو محدود میکرد. At around the same time, Ruth Handler noticed that her preteen daughter was playing with paper dolls, giving them adult roles such as actresses or secretaries. Preteen means 11 to 13-year-old children. Adult roles نقش بزرگسالانه هست. On a trip to Europe, Ruth saw an adult-figured doll in Germany and brought several of them back to the U.S. So an adult figure doll. doll گفتیم که عروسک هست و وقتی که روس به یوروپ میره، به اروپا سفر میکنه، در اونجا یک adult figured doll میبینه، یعنی عروسکی که چهرش بزرگسالانه هست، فرمش بزرگسالانه هست، یعنی عروسک بچه دیگه نیست که بخواد پستونک داشته باشه و کوچیک باشه، چهره بزرگسالانه داره. در جرمنی اون رو دیده. Handler had the idea that girls could expand their imagination and play acting roles with a doll that looked like an adult. So she and engineer Jack Ryan redesigned the doll for the U.S. market and called her Barbie, after Ruth's daughter, Barbara. redesigned یعنی دوباره اومدن اینو طراحی کردن، تغییرش دادن طراحیش رو، و called her Barbie after Ruth's daughter, Barbara. دختر روس اسمش باربارا بود و به تبعیت از اسم باربارا اسم این عروسک رو هم گذاشتن باربی. So they called her Barbie after Ruth's daughter. They called me Jack after my grandfather Jack. اونها اسم من رو تبعیت از پدر بزرگم جک گذاشتن. The first Barbie dolls were produced in 1959 and sold over 350,000 in the first year. Barbie is still popular today, and billions have been sold around the world since 1959. باربی امروز هم هنوز پاپولار هست، مردم پسند هست و billions یعنی میلیاردها، میلیون میشه میلیون و بیلیون میشه میلیارد. have been sold ساختار present perfect هست. از سال 1959 تا الان میلیاردها باربی تا حالا فروخته شده در سراسر دنیا. گذشته سادهش نمی کنیم چون هنوز هم داره به فروش میرسه. Mattel Inc., the company that produces Barbie, reports that 90% of American girls between the ages of 3 and 10 have a Barbie doll. 90% درصد 90%. در امریکن ما percent رو یه سره می نویسیم. The Chrysler Building. The Chrysler Building has been one of the most iconic New York City landmarks since it was completed in 1930. Iconic به معنای نمادین هست و لندمارک به جای دیدنی گفته میشه، جایی که خاص باشه، دیدنی باشه، مثل همین ساختمان کرایسلر بیلدینگ که در تصویر بالا داریم. Architect William Van Allen designed the Art Deco building for Walter P. Chrysler, who owned the automobile company Chrysler Corporation. این ساختمان برای آقای والتر پی کرایسلر ساخته شد که مالک شرکت خودروی کرایسلر بوده. In fact, Van Allen modeled many of the building's decorative features using Chrysler car parts as inspiration. Decorative صفت هست. Decorative features اشکال تزئینی که استفاده شده بود از قطعات خودرو استفاده شده بود در بدن این ساختمان. For example, the decorations on the outside of the building for the 31st floor are fashioned after engine parts from a 1929 Chrysler car. Today, the Chrysler Building is still considered one of the best examples of Art Deco architecture in the U.S. In fact, it was voted New York City's favorite building in 2005 by Skyscraper Museum. Skyscraper یعنی آسمون خراش. Skyscraper Museum اسم موزه هست. In addition, the building appears regularly in movies and TV shows that film in New York City. The Love Sculpture. In 1965,
artist Robert Indiana had an idea for a painting with the word love as the main focus. He decided to break the word up into two lines, putting the LO on top of the VE. He decided to break the word up into two lines. Decide گفتیم بعدش مصدر با تو داریم. He decided to break. و break هم اینجا phrasal verb هست. break up هست. یعنی شکستن. تصمیم گرفت که کلمه love رو به دو لاین تقسیم بکنه. بشکنه. Putting the LO on the top of the VE. و LO رو روی VE قرار میده. He then tilted the O a little, and an iconic American design was born. He then tilted. Tilted means bent. یعنی خم کردن، کج کردن. Tilt. For example, he tilted his head. سرش رو خم کرد. In fact, it became so popular that the Museum of Modern Art and the United States Postal Service asked Indiana to create versions of his love painting for cards and stamps. In the early 1970s, Indiana made a series of love sculptures for display in public parks. In the early 1970s در قسمت اول گفتیم In the early 1970s یعنی اوایل دهه 1970 In the late 1970s اواخر دهه 70 The first of these love sculptures was placed in New York City on the corner of 6th Avenue and 55th Street. Sculptures به معنای مجسمه ها هست جمع هم هست Sculpture The first of these love sculptures اولین مجسمه های love was placed قرار گرفتند in New York City on the corner به این تصویر اگر نگاه بکنید اینجا میشه on the corner یا در این قسمت کنار این ساختمون اگر چیزی رو قرار بدید میشه on the corner در بیرون از کنج قرار میگیره اگر گوشه اتاقتون رو نگاه بکنید و اونجا چیزی قرار بدید به عنوان مثلا یه لامپی رو بذارید لمپ شیدی رو بذارید اونجا in the corner قرار میگیره پس on the corner قسمت بیرون هست on the corner of 6th Avenue and 55th Street در کورنر یا در نبش خیابون ششم و 55م قرار میگیره Additional love sculptures were placed in New Orleans, Philadelphia, Vancouver, Tokyo, and Singapore, as well as many other cities. Unfortunately, Indiana didn't make much money from his love paintings and sculptures. He never signed his paintings or applied for copyright, so he didn't have legal protection against the many imitations of his work. Unfortunately, he didn't make much money from his love paintings and sculptures از نقاشی های love و sculpture هاش که مجسمهاش بودن پول زیادی به دست نیاورد هیچ وقت امضا نکرد زیر کارش رو و apply for copyright هم نکرد یعنی برای حق نشرش هم apply نکرد ثبتش نکرد و بنابراین he didn't have legal protection against the many imitations of his work پس به این ترتیب از لحاظ قانونی نمیتونست از کار خودش هم محافظت بکنه. Air Jordan sneakers. When Michael Jordan started playing basketball for the Chicago Bulls in 1984, he had special Nike sneakers designed for him by Peter Moore. These sneakers were called the Air Jordan 1, or more simply, Air Jordans. خب سنیکر رو که میدونید کفش ورزشی که در اینجا نشون داده شده سنیکر هست مایکل جوردن هم که میدونید یک بسکتبال پلیر معروف در امریکا هست برای شیکاگو بولز بازی میکرده از سال 1984 شروع کرد و طراح کفشش هم پیر مور بوده They were red and black, the Chicago Bulls colors. کفش‌ها قرمز و مشکی بودن که دقیقاً رنگ تیم شیکاگو بولز بوده Because the sneakers did not have any white on them, Jordan was fined $5,000 by the National Basketball Association each time he wore them for a game. رنگ سفید باید روی کفش‌های بسکتبال وجود می داشت. یکی از قوانین NBA بود یا همون National Basketball Association هست. گفته میشه که هر بار که جردن اون کفش رو میپوشیده $5,000 NBA اون رو جریمه میکرده. جردن was fined. fine به معنی جریمه شدن هست. وربش هست was fined. پسیو هم هست. جریمه شد یا میشد. Every year since then, Nike has created a new pair of Air Jordans to sell.
since then از اون زمان. Every year since then هر سال از اون زمان به بعد. In 1987, Tinker Hatfield took over the design responsibilities for these sneakers, and he has been associated with them ever since. Hatfield introduced the Jumpman logo on the sneakers, which is a silhouette of Michael Jordan dunking a basketball with his legs spread wide. خب سیلوئت رو که قبلا گفتیم و طراحی جامپن لوگو روی اسنیکرش رو هارتفیلد انجام داد و اینکه تصویری از خود مایکل جوردن هست، البته سیلوئتش هست که داره یک بسکتبال رو، یعنی توپ بسکتبال رو داره دانک میکنه with his legs spread wide و پاش هم کاملا باز هست. دانک هم که گفتیم که توپ رو داره به داخل حلقه میندازه با دو دستش. In 2010, Hatfield designed the Jordan 2010s to celebrate the sneaker's 25th anniversary. سالگرد 25مین سال معرفی این کفش بوده. anniversary سالگرد هست. پاسخ‌ها با هم چک میکنیم با نگاه جمله‌واره‌های توصیفی. Ruth Handler was the woman who designed the Barbie doll. Ruth Handler زنی بود که باربی دال رو طراحی کرد. عروسک باربی رو طراحی کرده. The woman who designed توصیفی هست. defining هم هست. نمیتونیم حذفش بکنیم. who هم آوردیم ضمیر موصولی رو به خاطر اینکه woman داریم یعنی شخص هست. William Van Allen was the man who designed the Chrysler building. ویلیام ون آلن مردی بود که who designed the Chrysler building. ساختمان کرایسلر رو طراحی کرد. ضمیر موصولی who برای فرد و کاما هم نداریم چون defining هست و نیاز هست که این اطلاعات رو بدیم. was the man کامل نشده جمله. who designed the Chrysler building. Robert Indiana is the man who designed the love sculpture. مثل موضوعات بالا who برای این فرد و designed the love sculpture. Peter Moore and Tinker Hatfield are the men who designed the Nike Air Jordan. دو نفر هم که باشن باز هم میگیم who کسانی بودن که designed the Nike Air Jordan طراحی کرده بودن این کفش رو. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. خب میریم ادامه درس. Part C, listen again and answer the questions. Which icon is the most recent? Air Jordan sneakers. Which one is the oldest, or which icon is the oldest? Chrysler building is the oldest. Number 3, which icon has been used in many different products? کدومی که از این آیکون ها در بسیاری از محصولات متفاوت استفاده شده. Love has been used in many different products. Which one was named after a family member? Barbie. Barbie was named after a family member. Which icon didn't make its designer much money? Love again. Number 6, which one had more than one designer? Air Jordan sneakers. بیش از یک طراح داشته. Air Jordan designer. Number 7, which one was the result of a trip to Europe? Barbie. نتیجه سفر به اروپا بوده. Used car parts as inspiration for decorations. از قطعات استفاده کرده برای تزییناتش. Chrysler building. Which of the four do you find the most attractive design? کدومشون برای شما جذاب ترین و جالب ترین هست؟ What would you consider to be examples of iconic design in your country? Okay, I'm sure you can answer these questions, so let's go to page 97. خب یه سری سوالاتی رو در قسمت پایین آورده. از ما میخواد که به عنوان مثال a famous dead person who you admire. کسانی که در گذشته هستن و شما براشون احترام قائل هستید. این رو بیایید لیستش رو بنویسید. حالا ممکنه یه نفر دو نفر هر چقدر که دارید بیایید بنویسید و توضیح بدید در موردش. مثل آنچه که در صفحه گذشته با هم کار کردیم، یعنی از listening یاد گرفتید، باید بتونید در مورد یه فرد بتونید صحبت بکنید و یا که برای یک فردی که زنده هست و شما اون رو تحسین میکنید و یا براش احترام قائل هستید بیایید بنویسید. فرقی نداره، اینجا میتونیم از who و یا that استفاده بکنیم. موضوعمون اینجا relative clause هست، باید بتونید از ضمایر موصولی استفاده بکنید. و یا اینکه در قسمت پایین
an iconic landmark that you really like که یک مکانی هست زیبا و دیدنی، جای خاص هست شما اونجا رو دوست دارید و باید بتونید در موردش توضیح بدید. یا a country whose design you admire، کشوری که شما طراحیش رو تحسین میکنید. و یا an everyday object that you own that you think has a beautiful design، وسایلی که هر روز استفاده میکنید و از طراحیش واقعا لذت میبرید و میگید که واقعا زیبا هست. و در قسمت پایین هم an object you would like to own that you think has a beautiful design. ساعت رولکس رو اینجا گذاشته که معمولا هممون دوست داریم که داشته باشیم، چون طراحی خیلی زیبایی داره. شما دوست دارید که مالکش بشید و یا صاحبش بشید. در مورد هر وسیله‌ای که دوست دارید بتونید توضیح بدید. و a DVD cover or movie poster or book cover that you think has a great design، هر طراحی که شما روی جلد وسیله‌ای می‌بینید، روی باکسی می‌بینید، از اونم خوشتون میاد، بتونید توضیح بدید. عرض کردم مسئله مهم این هست که شما بتونید اسم اون وسیله رو بیایید معرفی بکنید، همونطور که در لیسنینگ ها کار کردیم. 4 نمونه کار کردیم. بتونید توضیح بدید کی طراحی شد، توسط چه کسی طراحی شد و تاریخچه‌اش چی بوده و اینکه شما دوست دارید اون رو داشته باشید. خب میریم قسمت 6 vocabulary and pronunciation. Compound nouns word stress. Compound nouns رو در کتابمون کار کردیم، در اوایل همین کتاب بوده و word stress رو هم کار میکنیم در همین زمینه. اسامی که مرکب هستن چطور استرس میگیرن. توضیح compound nouns رو با هم ببینیم. We often put two nouns together where the first noun describes the second one. For example, an album cover, the cover of an album. The subway map, the map of the subway. Compound nouns can be two words. For example, tourist attraction or one word. For example, website. حتما از توضیح متوجه شدید. ما دو تا اسم رو کنار همدیگه قرار میدیم، یه ساختار اسمی جدید میسازیم که اسم مرکب هست. در این اسمای مرکب اسم اول اسم دوم رو توضیح میده. مثال هم آورده album cover. خب کاورهای زیادی داریم و جلدهای زیادی داریم. book cover هست، album cover هست. اینجا وقتی میگیم album cover، the cover of an album منظورمون هست، یعنی جلد یک آلبوم. و یا the subway map، map هم زیاد داریم. وقتی که میگیم the subway map، the map of a subway، داریم مپ رو با subway توضیح میدیم. میگیم subway رو آوردیم، میخوایم بگیم چه نوع مپی هست. subway map، نقشه مترو. و compound nouns can be two words. میدونید که اسمای مرکب میتونن دو کلمه باشن یا یک کلمه. یعنی بعد از مرور زمان معمولا اینها اول دو کلمه هستن، بعد یه دشی بینشون قرار میگیره و عموما به این سمت میرن که یک اسم بشن، یعنی یک کلمه بشن. مثل توریست اترکشن که دو کلمه هست، جاذبه توریستی، و یا کلمه وبسایت که وب و سایت بوده شده یک کلمه، سایت وب هست. یا کلمه بوکیس میتونیم داشته باشیم که بعد از مدت اینا به هم چسبیدن و جا کتابی شده یک کلمه، bookcase. بریم با قسمت پایین A. Match a noun from column A with a noun from column B to make compound nouns. میخوایم مساوی مرکب بسازیم با ستون A و ستون B. The first one is soccer field. زمین فوتبال میشه soccer field. این کلمه رو قبلا کار کردیم. soccer field دو کلمه هم هست، two words. soccer field. و یا speed camera، دوربینای ثبت سرعت هست. speed camera دو کلمه ای هست، two words. sunglasses میشناسید، عینک آفتابی. sunglasses یک کلمه هست، دیگه به هم چسبیدن. sunglasses. town hall دو کلمه ای هست، به معنای تالار شهر هست و یا سالن شهرداری. bookcase جا کتابی، bookcase یک کلمه شده. classmate همکلاسی، اینا هم یک کلمه شدن. classmate roommate. و profile picture، عکس پروفایل هست که دو کلمه هست. خب بریم قسمت B. 532 listen and check which three are written as one word که گفتیم در بالا. which noun is usually stressed more in compound nouns. در compound nouns کدوم کلمه استرس بیشتر میگیره؟ میگیم the strong stress usually falls on the first word. For example, soccer field, speed camera, sunglasses. وقتی میگیم که strong stress یعنی این کلمه که مرکب هست معمولا دو تا استرس داره.
مثلا speed camera، خب دو کلمه است. خود کامرا هم استرس داره، speed هم استرس داره، اما کدوم یک از اینها strong stress رو میگیرن، استرس قوی تر رو میگیرن؟ میگیم کلمه اول معمولا در کلمات مرکب استرس بالاتر رو میگیره. میگیم speed camera، speed camera، profile picture، classmate. به این شکل. Practice saying the compound nouns in A with the right stress. خب میتونید به این فایل صوتی هم گوش کنید و این کار رو انجام بدید. Part C. In pairs, try to answer all the questions in 3 minutes with compound nouns from files 1 to 10. خب این کار رو حتما روی کتاب انجام بدید. ظرف 3 دقیقه تقریبا بیایید اسامی که نیاز هست برای پاسخ به 12 سوال پایین رو از حفظ خودتون با مداد انجام بدید روی کتابتون و یا توی یک برگه یادداشت. بعد ویدیو رو پلی بکنید و چک بفرمایید. خب اسم این قسمت رو هم گذاشته Compound Nouns Race. حتما انجام دادید این کار رو. میتونید هم به عنوان یک تسک دیگه‌ای باهاش کار بکنید، یعنی سوالات گفته بشه و شما جواب بدید خودتون. به این شکل سوال پرسیده بشه به انگلیسی و شما بعد از اینکه سوال گفته شد پاس کنید و کاملا به انگلیسی سوال رو پاسخ میدید، یعنی فقط پاسخ کوتاه ندید. به عنوان مثال What kind of job do you have if you only work 20 hours a week؟ اینجا پاز میفرمایید و میگید If you work only 20 hours a week, you have a part-time job. It's not a full-time job. به این شکل. Number 2. What do you need to have before you can get on a plane? A boarding pass. You need a boarding pass to get on a plane. Number 3. What might you have to pay if you park in a bus lane? باس لین خط اتوبوس هست، یعنی مسیری که مختص اتوبوس هست. اگر شما ماشینتون رو در قسمتی که مسیر اتوبوس هست پارک بکنید، چه چیزی رو باید پرداخت بکنید؟ parking fine. parking fine. استرس رو هم که در قسمت اول میذاریم. You have to pay a parking fine if you park your car in a bus lane. Number 4. What should you put on when you get into a car? A seat belt. You should put on your seat belt when you get into a car. Number 5. What do you call a long line of cars that can't move? A traffic jam. Number 6. What do you need to book if you want to play tennis with someone? A tennis court. Tennis court زمین بازی تنیس هست. برای فوتبال گفتیم میشه field. A soccer field. You need to book به معنای رزرو کردن هست. لازمه که رزرو بکنیم. Number 7. Where do people go if they want to watch a basketball or handball game? They go to a sports arena. گفتیم مجموعه ورزشی مثل استادیوم میشه sports arena. Number 8. What do you call the noise a phone makes? صدایی که تلفن ایجاد میکنه چیه؟ A ringtone. Number 9. What kind of books or movies are about the future and often outer space? Outer space خارج از جو هست. چه نوع کتابایی در مورد outer space هست و یا در مورد آینده هست یا چه فیلم هایی؟ Science fiction و یا sci-fi. کار کردیم اینها رو. What do you call a school that is paid for by the government? A public school. 11. If you are in an elevator and you press 2, where do you want to go? وقتی که در elevator هستید، elevator و یا lift که بریتیشش هست و یک کلمه هم داریم به نام escalator که پله برقی هست. اینها رو اشتباه نکنید. elevator و escalator. elevator آسانسور، escalator پله برقی هست. And you press 2 دکمه شماره 2 رو میزنید. Where do you want to go? You want to go to the second floor. میخواید برید به second floor. استرس روی کلمه second. طبقه دوم میخواید برید. Number 12. What device do you use when you want to transfer files from one computer to another? وقتی بخواید فایل رو از یک کامپیوتر به کامپیوتر دیگه انتقال بدید، از چه وسیله استفاده میکنیم؟ در درس قبل کار کردیم. A flash drive. You need a flash drive to transfer files from one computer to another. Part 7 هم که سانگ هست Greatest Love of All رو استفاده بفرمایید. درس 10 قسمت A کلا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 10 Part B
page 98. در یونت 10 در زمینه گرامر tag questions رو داریم. tag questions همون دم سوالی ها هستن. در زمینه vocab crime رو داریم که جرم یا جنایت هست و تعداد زیادی لغت در ارتباط با جرم و جنایت آشنا خواهیم شد. در pronunciation هم intonation in tag questions در دم سوالی ها روش خاصی هست برای بیان این نوع سوالات که از intonation خاصی استفاده میکنه. در بحث pronunciation توضیح خواهیم داد. در قسمت حبابی هم سوالی پرسیده میشه. در قسمت اول You were a detective with the Los Angeles Police Department, weren't you? شما در اداره پلیس لس آنجلس یک کاراگاه بودید، درسته؟ weren't you؟ درسته؟ یا اینکه نبودید؟ و پاسخ میشنویم Yes I was. بله بودم. عنوان درس هم Two crime stories. دو داستان جنایی. بریم قسمت 1. Vocabulary crime. خب در این قسمت تعداد زیادی لغت هست. میخوایم لغت ها رو کار بکنیم. 9 لغت جدید هست. در بینش هم ممکنه که لغت های دیگه هم باشه. در دفینیشن ها کاری که میکنید به این صورت هست که کلمات رو باید بتونید توصیف کنید، تعریف کنید. بگید به عنوان مثال دیتکتیو چی هست. توضیحش رو به انگلیسی حتما باید انجام بدید در این قسمت. خب میریم سراغ قسمت A. Have you heard of a Natalie Wood? What do you know about her? Natalie Wood یک هنرپیشه قدیمی بوده و اتفاقاتی براش افتاده که منجر به فوتش میشه. آیا میشناسید ایشون رو؟ اگر میشناسید در موردش توضیح بدید. و اگر نمیریم در مورد ایشون در داستانی که برامون آورده صحبت خواهیم کرد. B. Match the words and definitions. کلمات detectives, evidence, murder, murderer, prove, solve, suspects, suspects, victim, victim, witnesses, witnesses. تلفظ این کلمات حتما دقت داشته باشید. بریم number 1. 1. Is a noun. Police officers who investigate crimes. افسران پلیسی که ضمیر موصولی دیگه میشناسید این هو نقشش چی هست. افسران پلیسی که جنایات و یا جرم ها رو یا جرائم رو مورد بررسی یا تحقیق قرار میدن. investigate وربش هست. investigation ناونش هست. خب ما به این پلیس ها میگیم detectives. detectives که plural هست، جمعش هست. مفردش هم detective هست. So detectives are police officers who investigate crimes. به این شکل باید بتونید توضیح بدید. Number 2 is a noun. as a part of speechش noun هست. People who see something that has happened and then tell others. For example, the police about it. خب کسانی که the people who چیزی رو میبینن که اتفاق افتاده و بعد میان این رو به دیگران میگن. حالا به پلیس در مورد این قضیه میان به پلیس میگن. These are witnesses. Witness شاهد هست. Witnesses جمعش هست که شاهدین هست. Number 3, noun. A person who is hurt or killed by somebody in a crime. A person who تعریف برای فرد. A person who کسی که، شخصی که is hurt صدمه دیده یا اینکه کشته میشه توسط کسی در یک جنایتی. Victim. Victim یعنی قربانی. به فارسی گفته میشه قربانی. A person who is hurt or killed by somebody in a crime is a victim. صدای ای رو کشیده نمیخونیم. Number 4 is a noun again. A person who plans and kills another person. Plans and kills. طراحی میکنه، برنامه‌ریزی میکنه و بعد اون نفر رو میکشه. is a murderer. Murderer. ER داره در انتها و اگر ERش رو برداریم جنایتش میشه که میشه murder. Murderer قاتل. Murder میشه قتل. Number 5. The crime of killing a person illegally and deliberately. The crime of جرم یا جنایت killing a person کشتن یک فرد. Of killing. The crime of killing. Preposition بعدش gerund داریم اینجا. کشتن
یک فرد به صورت غیرقانونی legally قانونی illegally غیرقانونی. اینجا چون ما L داریم در ابتدا پیشوند L رو میاریم، یعنی با L legally رو منفی میکنیم. غیرقانونی و deliberately یعنی on purpose با قصد قبلی و اینکه تصادفی نیست، accidentally نیست این کشتن. So this is called murder. این جرم رو بهش میگیم قتل. Number 6. Noun. The facts, signs, etc. that tell you who committed a crime. حقایق و علائم و غیره که به شما میگه این علائم و حقایق که who committed a crime. commit یعنی مرتکب شدن. to commit a crime یعنی مرتکب شدن به جرمی. suicide میشه خودکشی. میخواید بگید مرتکب خودکشی شد he committed suicide. به این شکل میتونید بگید اون مرتکب خودکشی شد یا دست به خودکشی زد. so that tell you who committed a crime که این علائم و نشانه ها و حقایق به شما میگه که چه کسی مرتکب جنایت شده. این حقایق چی هستن؟ evidence. E-V-I-D-E-N-C-E evidence یادتون باشه uncountable هست، جمع نمیشه. اگر تعدادشون هم زیاد باشه این شواهد و مدارک هم باز هم میگید all the evidence. ES دیگه در انتها برای جمع نمیارید. بریم number 7. Noun again. People who are thought to be guilty of a crime. People who are thought to be یعنی که گمان میره. People who are thought to be یعنی کسانی که گمان میره be guilty of a crime مجرم باشن در جرمی یا گناهکار باشن. guilty صدای یو خونده نمیشه، دقت داشته باشید silent letter هست. to be guilty of a crime. suspects پاسخمون هست یعنی مظنونین، کسانی که بهشون ظن داریم، گمان داریم. who are thought to be guilty. و number 8 a mystery verb هم هست. to find the correct answer to why something happened. برای mystery معمایی که میخواید پاسخ درستش رو پیدا بکنید که چرا اون اتفاق افتاده، verbش میشه solve حل کردن این ماجرا. to solve a mystery حل کردن این معما، حل کردن سوالی که پاسخش رو نمیدونیم. solve رو در درس‌های گذشته گفتیم. solve داریم و resolve در practical English صحبت کردیم. solve رو برای حل معما یا مشکلاتی که منطقی هستن logical problem هستن و resolve رو برای حل مشکل بین دو گروه و یا دو طرف وجود داره مدت زیادی طول کشیده resolve میکنن مشکلشون رو. پس پاسخمون شده solve. number 9 something. خب اینم verb. to use the facts and evidence to show something is true. استفاده از حقایق و شواهد و مدارک evidence گفتیم که جمع بسته نمیشه، اما در فارسی معمولا شواهد رو میخونیم که نشون بده چیزی صحیح هست، درست هست. to prove something. prove P-R-O-V-E prove something. اسمش هم proof هست P-R-O-O-F. پس تمرین میکنید کلماتی که در این قسمت یاد گرفتیم و یه سری کلماتی که در خود متن هم اومده مثل guilty و یا کلمات دیگه، اینها رو استفاده بکنید به انگلیسی توضیح بدید در موردشون. خب قسمت 534 هم listen and check to practice saying the words. ما فایل صوتی رو هم پخش میکنیم که مورد استفادهتون قرار بگیره. 5.34 1. Detectives 2. Witnesses. 3. Victim 4. Murderer. 5. Murder 6. Evidence. 7. Suspects 8. Solve. 9. Prove. Party, read how did Hollywood actress Natalie Wood die and fill in the blanks with words from B. کلماتی که در قسمت B یاد گرفتیم
یعنی این 9 کلمه رو باید در متن صفحه مجاور قرار بدیم و ببینیم که ناتالی وود که یک خانم هنرپیشه در هالیوود بوده چطور میمیره. Was she the victim of a crime or did she die as a result of an unfortunate accident? Was she the victim؟ قربانی، آیا قربانی یک جرم یا جنایت بود و یا اینکه در نتیجه یک حادثه شوم و یا بدفرجام و یا تأسف برانگیز مرد. Unfortunate به معنی شوم، تأسف برانگیز و یا بدفرجام هست. accident هم که حادثه یا تصادف میشه. On the cold and rainy night of November 29th, 1981, the beautiful and talented actress Natalie Wood mysteriously fell off her boat, the Splendor, and died. در یک شب بارانی و سرد 29 نوامبر 1981 ناتالی وود هنرپیشه زیبا و با استعداد به طور معماگونه‌ای از قایقش به بیرون میافته یا پرت میشه. fell off گذشته fall off her boat the splendor اسم قایق رو که the splendor هست به معنای شکوه و جلال هم میشه در داخل دو کاما قرار داده the splendor و splendor رو میتونیم یه مثال بزنیم the splendor of تخت جمشید for example شکوه و جلال تخت جمشید و and died و میفته و میمیره. She was found the next morning nearly a mile away floating in the water with bruises and scratches on her body. She was found پیدا شد یعنی دیگران پیداش کردن passive. She was found the next morning صبح روز بعد و nearly a mile away تقریبا و 1 مایل دورتر. floating float به معنی شناور بودن. floating piece of wood can float on the water یه تیکه چوب میتونه روی آب شناور باشه. float with bruises bruise کبودی ها رو میگیم و scratches و خراش هایی روی بدنش. More than 30 years later, officials still haven't been able to solve the mystery of Natalie Wood's death. بیش از 30 سال بعد officials مسئولین یعنی مسئولین جنایی یا پلیس still haven't been able هنوز قادر نبودن که to solve the mystery of Natalie Wood. to solve گفتیم یعنی حل کردن، معما رو حل بکنن، معمای مرگ ناتالی وود رو بیان حل بکنن. Natalie Wood's death مرگ. On the boat with Natalie that night were her husband, actor Robert Wagner, a friend, actor Christopher Walken, the captain, Dennis Davern, and a few others. اون شب روی قایق یا داخل قایق به همراه ناتالی شوهرش که هنرپیشه بود و اسمش هم رابرت واگنر بود، یکی از دوستاش که هنرپیشه بود کریستوفر واکن و کاپیتان قایق دنیس داورن و یه چند نفر دیگه حضور داشتن یا بودن. Police know that Wagner and Walken had an argument early in the evening, but they made up and Walken went to bed. پلیس میدونه که واگنر و واکن had an argument بحثی داشتن. argument رو گفتیم اسم argue هست. early in the evening یعنی اوایل شب با هم دیگه بحث داشتن اما they made up. to make up یعنی آشتی کردن، مشکلشون رو حل کردن. they made up and Walken went to bed و واکن به رخت خواب رفت. Police also know that Wood and Wagner had an argument. پلیس این رو هم میدونه که وود یعنی ناتالی و واگنر که شوهرش هست اینها هم با هم بحثی داشتن. Wood then went to bed and when Wagner went to look in on her later she wasn't in her room. بعد از اون وود که ناتالی هست میره به رخت خوابش، میره بخوابه و وقتی که واگنر بعدا میره بهش سر بزنه to look in on somebody یعنی سر زدن، بررسی کردن وضعیت فردی، بری یه سری بزنه. Later, she wasn't in her room. اون تو اتاقش نبود. No one heard or saw Natalie fall off the boat. هیچ کس نه صدای شنید
و نه دید که ناتالی از قایق به پایین بیفته. وبسایت Fall off مجموعه the زبان boat. این ایرانی. ساختاری هم هست. Nobody heard or saw هر دو تا گذشته هستن و بعد میایم زمان حال رو میگیم. هرچند این زمان داره به گذشته اشاره میکنه. Nobody heard or saw Natalie fall off the boat. هیچ کس ندید که از روی قایق بیفته یا نشنید. Therefore, there were no witnesses to say whether her death was a murder or an accident. Therefore, بنابراین there were no witnesses. هیچ شاهدی وجود نداشت. To say که بگه whether یادتون هست که آیا her death که مرگش was a murder or an accident که یا مرگش یک قتل بود و یا یک حادثه بود یا تصادف بود. In addition, detectives who were working on the case at the time were not able to find any solid evidence to prove whether Natalie Wood was pushed to her death from the boat. In addition, علاوه بر این, detectives, کارآگاهان, who were working on the case, مشخص ضمیر موصولی رو میبینید که داره در مورد دیتکتیو ها صحبت میکنه. کارآگاه هایی که داشتن در روی این پرونده کار میکردن. on the case اینجا پرونده هست چون یک کلمه حقوقی هست. at the time یعنی در اون زمان were not able نتونستن to find any solid evidence. solid evidence یعنی دلیل یا مدرک محکمی. solid evidence. solid میتونه معنای جامد رو هم بده اما اینجا solid evidence به معنای مدرک محکم و مستدل بخوایم بهش بگیم. to برای چه کاری؟ to prove برای اثبات. to prove whether Natalie Wood was pushed که آیا Natalie Wood was pushed که پسیف هست هل داده شد to her death from the boat که از روی قایق هل داده شد و کشته شد. Therefore her death was officially ruled an accident. بنابراین مرگش was officially ruled. در دادگاه ما این کلمه رول وقتی میگیم یعنی قاضی حکم رو به این شکل صادر کرد یا رأی رو صادر کرد. The court rules. was officially ruled یعنی اعلام شد که یک اکسیدنت بوده، یک حادثه یا تصادف بوده، اتفاقی بوده. Meaning there was no murderer for police to arrest and put in jail. به این معنا که there was no murderer قاتلی وجود نداشت برای پلیس که دستگیرش کنه to arrest somebody to arrest a thief دستگیر کردن یک دزد and put in jail. jail هم به معنای prison هست و اون رو به زندان بندازه. In 2012 a TV news show investigating Natalie Wood's death brought new information to Los Angeles County officials. در سال 2012 یه شو خبری تلویزیونی که مرگ ناتالی رو مورد بررسی و تحقیق قرار میداد brought new information. brought گذشته bring هست. اطلاعات جدید رو به مسئولین بخش لس آنجلس داد. لس آنجلس کانتی بخش هست یا اورنج کانتی که اسمشو زیاد شنیدید. اینها بخش هایی از ایالت هستن. The TV news show claimed the bruises and scratches on her body were proof that she was indeed the victim of a murder. شوی خبری تلویزیونی ادعا کرد ادعا کردن در گذشته هست claimed ادعا کرد که کبودی ها و خراش های روی بدن ناتالی were proof اینا همش دلایلی بودن اثبات کننده این بودن که she was indeed یعنی really در واقع victim of a murder بود قربانی یک قتل بود. Officials have reported the case and are currently conducting interviews. However, none of the people who were on the boat that night have been officially named as suspects in Natalie's death. Reopen یعنی بازگشایی. Reopen the case یعنی دوباره و پرونده رو مطرح کردن، گشودن، باز کردن. چه کسانی؟ Officials مسئولین این پرونده و در حال حاضر currently conducting interviews دارن مصاحبه هایی رو انجام میدن اگرچه none of the people یعنی هیچ کدوم از مردمی که who were on the boat در روی قایق بودند اون شب have been officially named به صورت رسمی اعلام نشدن که suspect هستن در موضوع قتل در موضوع مرگ ناتالی. suspect
که مظنون هست. suspects که جواب اینجا هست جز مظنونین قرار گرفته باشن. Will LA police eventually discover the truth about her death? Only time will tell. خب یه سوال داره میپرسه آیا پلیس LA که لس آنجلس هست eventually یعنی after a long time سرانجام بالاخره یا عاقبت پلیس LA میتونه discover بکنه یعنی پیدا بکنه یا بفهمه the truth که اسم هست اینجا یعنی حقیقت در مورد مرگ اون رو بفهمه. Only time will tell. فقط زمان میتونه این پاسخ رو بده یا آشکار کنه. برمیگردیم به قسمت E و سوالات رو پاسخ بدیم. Number 1. When did Natalie Wood die? تاریخ رو میپرسه. When did she die? She died on November 29th, 1981. شما پاسخ رو حتما کامل بدید. درسته که پاسخ سوال به این صورت ساده آورده شده اما شما برای تمرین اسپیکینگتون ساختار رو کامل و جمله رو long answer پاسخ بدید. She died on November 29th, 1981. What was the weather like on the night she died? What was the weather like? یعنی هوا چطور بود؟ It was cold and rainy. Number 3. Where was her body found? Her body was found far away, floating in the water, and far from the splendor. میتونید توضیحات بیشتری هم اگر دارید بدید. Number 4. Who was on the boat with her when she died? Her husband, her friend, and the captain. میتونید اسامی رو هم اضافه بکنید. Who did Natalie Wood have an argument with the night she died? She had an argument with her husband. Number 6. How many years later did the police reopen the investigation into her death? The police or the officials reopened the case more than 30 years later. خب میریم ادامه درس. Page 99. Part 2, listening. Now listen to the first part of an interview with a retired police officer who has done a lot of research about Natalie Wood's death. Complete the information about the people who were on the Splendor the night Natalie Wood died. قرار هستش که به یه فایل صوتی با هم گوش بکنیم. مصاحبه‌ای هست با یک retired police officer، افسر پلیس بازنشسته who has done a lot of. دوباره اینجا می‌بینیم relative clause رو. کارهای زیادی، تحقیقات زیادی در مورد مرگ ناتالی وود انجام داده. جای خالی زیر رو باید با هم کامل بکنیم. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم و نکاتش رو هم کار میکنیم. 5.35 Good morning, and thank you for coming, Mr. Ryan. Or should it be Detective Ryan? You were a detective with the Los Angeles Police Department, weren't you? خب نکته گرامری تگ کوئسچن هست که بهش نرسیدیم هنوز، اما در متن روبرو به اون خواهیم رسید در گرامر همین درس. اینترویور از پلیس میپرسه You were a detective with the Los Angeles Police Department, weren't you? Weren't you? نبودید؟ اینطور نیست؟ سوال رو با تگ کوئسچن میپرسه. از همون ساختار فعل to be اینجا استفاده میکنه. You were و میگه weren't you عکسش میکنه و صدا هم به سمت پایین افت داره. Falling intonation داریم اینجا. Yes, that's right. For 25 years. I retired last year. People today are still fascinated by Natalie Wood's death, even though it was more than 30 years ago. That's incredible, isn't it? That's incredible. That is incredible, isn't it? اینجا دوباره یه تگ کوئسچن دیگه داریم. اینطور نیست؟ Well, it's not really that surprising. People are always interested in unsolved mysteries, and Natalie Wood was a well-known and talented actress. معماهای حل نشده. مردم همیشه علاقمند به این نوع معماها هستن. well-known هم که مشهور هست. famous, talented, با استعداد. Now, to be clear, none of the people on the boat the night Ms. Wood died were or are suspects. But can you tell us who was on the boat that night? That is correct. None of them were or are suspects. But in order to get a better understanding about what happened that night, it is important to know who was on the boat. So the people were her husband, movie and TV actor Robert Wagner, her friend and movie actor Christopher Walken, and the captain of the boat, Dennis Davern. تصویر اول ثبت چپ که مربوط به رابرت واگنر ناتالی وودز husband هست. تصویر بعدی Christopher Walken, Natalie Wood's friend and movie actor و تصویر پایین هم دنیس داورن the captain or the boat captain هست. کاپیتان قایق بوده.
Okay, part B. Listen to the second part of the interview and mark the sentences T or F for true or false. 5.36. Recently, the LA County Coroner's Office re-examined Ms. Wood's cause of death because of some new information about the bruises and scratches that were found on her body the night she Recently, died. اخیراً the LA County Coroner پزشک قانونی هست. County هم که گفتیم بخش هست. County Coroner's Office اینجا پزشک قانونی بخش لس آنجلس هست. re-examined مورد بررسی قرار دادن. re-examine که پیشوند ری داره برای دوباره کاری رو انجام دادن، یعنی دوباره مورد بررسی قرار داد. Ms. Wood's cause of death دلیل مرگش رو به خاطر اینکه سری اطلاعات جدید اومده بود از bruises and scratches گفتیم کبودی ها و خراش هایی که بر روی بدنش پیدا شد that were found. Yes, that's correct. This new information suggests that Ms. Wood may have been hit or beaten right before she died, and the coroner changed Ms. Wood's original cause of death from accidental drowning to drowning and other undetermined The factors. coroner changed Ms. Wood's original cause دلیل اصلی یا دلیل ابتدایی مرگش رو از وضعیت accidental drowning. drown یعنی غرق شدن انسان رو میگیم drown. اگر چیزی زیر آب بره میگیم sink شده S-I-N-K، ولی برای غرق شدن موجود زنده از D-R-O-W-N drown استفاده میکنیم. از وضعیت غرق شدگی تصادفی به drowning and other undetermined factors تغییر پیدا کرده، یعنی غرق شدن و other undetermined یعنی نامشخص و نامعلوم، یعنی determined نیست، تشخیص داده نشده. factors هم که میدونید عوامل، پس به غرق شدگی و دیگر عوامل نامشخص تغییر وضعیت داده این پرونده. So, what does this mean for the other people on the boat? Officially, it doesn't mean anything for them. They still aren't suspects. And you don't think they're Yes, suspects, Olive. do you? tag question رو جمله اول منفی هست و tag questionمون مثبت. شما فکر نمی‌کنید اونا suspects باشن، جزء مظنونین باشن؟ اینطور فکر می‌کنید؟ No, I don't. I don't think any of them can be considered suspects without some kind of convincing evidence. To be considered در درس قبل گفتیم محسوب شدن. Well, what about Robert Wagner? There are reports that he was jealous of his wife's friendship with Mr. Walken. There are reports یعنی خبرهایی وجود داره، گزارشاتی هست که he was jealous of. To be jealous of یعنی حسادت کردن به کسی. Jealous of somebody. His wife's friendship به ارتباط یا دوستی همسرش با آقای واکن حسادت داشته، حسادت می‌ورزیده. Well, yes. Mr. Wagner wrote in his book, Pieces of My Heart, that he was jealous of the relationship and that he and Mr. Walken argued that night on the boat. But that doesn't make him a suspect. But that doesn't make him a suspect. اما باعث نمیشه که اون یه suspect باشه، یک مظنون باشه یا در ردیف مظنونین قرار بگیره. And Christopher Walken, Ms. Wood's friend and co-star? Co-star به هنرپیشه نقش دوم میگیم، بعد از نقش اول co-star هست. Mr. Walken has remained mostly silent about what happened that night, but he has talked to the police. The boat captain changed his story about what happened that night, didn't he? The boat captain changed his story. گذشته هست. داستانش رو آماده عوض کرده. Didn't he؟ از فعل کمکی همون زمان استفاده میکنیم و چون جمله اصلیمون مثبت بوده فعلمون رو باید منفی کنیم، فعل کمکی رو. Didn't he اینطور نیست یا تغییر نداده. That he originally lied to police the night Natalie died. That he originally lied. Lie فعل به معنای دروغ گفتن هست. He originally یعنی در ابتدا به پلیس دروغ گفته. Yes, Mr. Davern told a TV news program that he lied about the events of that night. He now says that Mr. Wagner and Ms. Wood had an argument, and that Ms. Wood went missing shortly after. To go missing یعنی گم شدن. She went missing shortly after. کمی بعدش اون گم شد. Mr. Davern also claims that Mr. Wagner delayed contacting the police, implying that Mr. Wagner was responsible for Ms. Wood's death. Mr. Davern also claims یعنی ادعا میکنه که
Mr. Wagner delayed تأخیر داشته در contacting در تماس گرفتن با پلیس implying that یعنی دلالت داره این حرفش بر این که به این مضمون که یا به این معنا که واگنر یعنی آقای واگنر شوهر ندلی was responsible for مسئول بودن مسئول مرگ ناتالی بوده. Do you believe the captain's news story? Well, no. I think the timing of his news story is suspicious, since he released it so close to the 30-year anniversary of her death. The timing یعنی زمان بندیش اینکه کی اومده این دروغ رو گفته suspicious یعنی شک برانگیز هست since he released it so close to the 30-year anniversary since از اونجایی که اون ریلیز کرده یعنی آشکار کرده close to the 30-year anniversary بوده نزدیک به سالگرد 30مین سال مرگ ناتالی بوده. I think he was looking to make some money by bringing this sad story back into the news. So, what do you think happened that night? I can't tell you because I don't know. So you don't think we'll ever solve the mystery? No, I wouldn't say that. I think one day the mystery will be solved. Some new evidence will appear. Some new evidence will appear. دقت داشته باشید همونطور که عرض کردم در متن درس evidence uncountable هست با اینکه با some آوردیم اینجا دیگه evidence رو evidences نمیگیم میگیم some new evidence all the evidence اگر یه شاهدم باشه اگر یه مدرکم باشه اون رو میگیم a piece of evidence مثل بقیه اسمایی که قبلا هم گفتیم میخوایم اونها رو به صورت قابل شمارش در بیاریم از piece استفاده میکنیم و میگیم a piece of evidence was found. And we'll be able to say that Natalie Wood's mysterious death is finally solved. But right now, it's still a mystery. And people like a good mystery. خب سوالات. Number 1. It's possible that Ms. Wood was hit before she fell into the water. She was hit یعنی ضربه خورده باشه قبل از اینکه به آب بیفته. True. Number 2. The LA County Coroner's Office recently changed Natalie Wood's cause of death because of new evidence found on the boat. False. Because of new evidence found on her body. Number 3. Ms. Wood was jealous of Mr. Wagner and Mr. Walken's friendship. False. Mr. Wagner was jealous of Ms. Wood and Mr. Walken's friendship. Number 4. Mr. Wagner wrote about his wife's death in a book. True. Number 5. Ms. Wood and Mr. Walken acted in a movie together. True. Number 6. Mr. Walken has spoken to many people about the night of November 29th, 1981. False. Mr. Walken hasn't spoken to many people about that night. Number 7. The boat captain and Mr. Walken had an argument the night Ms. Wood died. False. Mr. Wagner and Mr. Walken had an argument. Number 8. The boat captain says he didn't tell the truth in 1981. True. Number 9. The detective doesn't want to say how Ms. Wood died. True. Number 10. He doesn't think the mystery will ever be solved. False. He thinks this mystery will be solved one day. Part C رو هم که در همین قسمت انجام دادیم با هم. Listen again. Say why the F sentences are false. And do you know of any famous unsolved crimes in your country? اگر میدونید در مورد جنایت هایی که هنوز حل نشده یا جرامی که هنوز به این شکل بزرگ بوده معروف بوده و حل نشده میتونید صحبت کنید در موردش توضیح بدید. میریم قسمت 3 grammar tag questions. Number 3 grammar tag questions. دوم سوالی ها. Look at 4 questions from the interview and complete them with the missing words. Number 1. You were a detective with the Los Angeles Police Department, weren't you? Number 2. That's incredible, isn't it? Number 3. And you don't think they're suspects, do you? Number 4. The boat captain changed his story about what happened that night, didn't he? خب این دو سوالی ها را در خود متن کار کردیم، اشاره هم کردیم در خود متن که چطور کار میکنن و موضوعشون چی هست. میریم قسمت بعد. در قسمت بی داریم که listen and check what's the difference between these questions and direct questions. For example, between 1 and were you a detective with the Los Angeles Police Department. خب این یک سوال مستقیم هست. علاوه گرامری یک سوال کامل و دقیق هست. آیا
شما در اداره پلیس لس آنجلس یک کاراگاه بودید، اما در سوال بالا گفتیم که به این شکل بیان کردیم شما در اداره پلیس لس آنجلس یک کاراگاه بودید، درسته؟ به این شکل. چرا این کار کردیم؟ تفاوت این دو جمله در این هست. در جمله‌ای که در این قسمت آورده و گفته were you a detective داریم سوال میپرسیم و نمیدونیم پاسخش رو. ولی در مثال بالا که آورده شده you were a detective ما میدونیم این رو و میخوایم پاسخ مثبت طرف مقابل رو داشته باشیم که تایید کنه آنچه را که ما داریم میگیم. میخوایم تایید مجدد فرد رو هم داشته باشیم. برای تکمیل این موضوع باید بریم به page 151 grammar bank 10b که در مورد tag question و intonation هم اونجا در انتها با هم صحبتی خواهیم داشت. میریم قسمت گرامر و برمیگردیم دوباره بعد از اون به قسمت فور. خب آخرین گرامر بانک از مجموعه امریکن انگلیش فایل سطح 3 رو با هم داریم با عنوان tag questions که دوم سوالی ها هستن. قبل از اینکه مثال ها رو با هم بخونیم بگیم که tag question ها چی هستن یا دوم سوالی ها. ساختار tag question ها رو در خود متن درس دیدید، اما tag question ها اغلب برای پرسیدن چیزی که ما جوابش رو هم میدونیم و میدونیم که پاسخ چی هست استفاده میشه، اما تایید طرف مقابل رو میخوایم داشته باشیم. مثال ها رو با هم ببینیم. affirmative verb negative tag، فعل مثبت و تگ منفی، یعنی دوم سوالی منفی داره و negative verb affirmative tag داره، یعنی فعل منفی که در اول آوردیم دوم سوالی مثبت داره. خب ردیف اول و سمت چپ رو با هم میخونیم. It's cold today, isn't it? هوا سرده، اینطور نیست؟ You are Peruvian, aren't you? شما پرویی هستی، اینطور نیست؟ یا نیستید؟ They live in Ankara, don't they? اونها توی آنکارا زندگی نمیکنن یا اینطور نیست؟ The game ends at 8, doesn't it? بازی ساعت 8 تموم میشه، اینطور نیست؟ Your sister worked in the US, didn't she? We've met before, haven't we? ما قبلا هم دیگر رو ملاقات کردیم، اینطور نیست؟ و یا ملاقات نکردیم. You'll be okay, won't you? حالت خوب میشه یا مشکلی نخواهی داشت، درسته؟ Won't you? You'd go on vacation with me, wouldn't you? شما با من به تعطیلات میایی، نمیای؟ ملاحظه فرمودید که it is رو ما اینجا تبدیل به isn't it کردیم، عکسش کردیم. You are رو آوردیم aren't you کردیم، یعنی فعل زمان فعل رو نگاه میکنیم چه زمانی هست، فعل تو بیش چه چیزی هست، بسته به فردی که داریم به همون شکل از اون فرد سوال رو عکس هم میپرسیم که تایید بگیریم. They live، اینجا دیگه فعل to be ندارید و از زمانش استفاده میکنید که زمان حال هست. فعل کمکی مناسبش do هست، do. They live, don't they. The game چون سوم شخص هست براش زمان حال، چون جا ends داریم زمان حال هست، فعل کمکی does رو میاریم و چون مثبت بوده فعلمون منفی میشه. The game ends, doesn't it. Your sister worked گذشته هست، زمان گذشته با فعل کمکی did میاد و چون اینجا مثبت بوده فعلمون رو منفی میکنیم. Didn't she. و we've met, we have met, haven't we. فعل کمکی ما اینجا در جمله ما have هست، have met صرف شده و ما میگیم haven't we. You will تبدیل میشه به will not چون باید منفی بشه که ما به صورت خلاصه میگیم won't you. You wouldn't you. اما دوم سوالی های مثبت. She isn't here today. اون امروز اینجا نیست. Is she؟ آیا هست؟ You aren't angry, are you? شما عصبانی نیستید، هستید؟ They don't like pizza, do they? Lucy doesn't eat meat, does she? You didn't like the movie, did you? Mike hasn't been to Beijing before, has she? You won't tell anyone, will you? Sue wouldn't quit her job, would she? خب مثال ها قابل درک هست. بریم قسمت بعد. Tag questions is she, aren't they, do you, did we, etc. are often used to check something you already think is true. Your name is Maria, isn't it? اسم شما ماریا هست، اینطور نیست؟ خب tag question رو گفتیم که کارایش چی هست؟ گفتیم اغلب برای چک کردن چیزی که میدونیم پاسخش رو استفاده میکنیم و
نکته بعدی to form a tag question use the correct auxiliary verb. For example, do or does, be for the present, did for the past, will or won't for the future که در مثال ها صحبت کردیم. A pronoun, for example, he, it, they, etc. در این قسمت دیگه نمیتونید از خود اسامی استفاده بکنید. مثل مثالی که در قسمت بالا گفتیم your sister worked in the US، به جای your sister ما باید she رو استفاده بکنیم. به جای خواهر شما ضمیر مناسب رو بیاریم. و a negative auxiliary verb if the sentence is affirmative and an affirmative auxiliary verb if the sentence is negative که میدونید اگر جمله مثبت باشه دوم سوالی منفیه، اگر جمله منفی باشه دوم سوالی مثبته. اما نمونه های دیگه هم هست که میخوام خدمتتون بگم. اگر با there داشته باشیم، مثلا there is a bus to our hotel، به دوم سوالیش به این شکل میشه isn't there. there is میشه isn't there. برای let's یه جمله رو با let's میگیم. به عنوان مثال let's go to the movies. shall we؟ ببریم سینما. بریم. let's همیشه تبدیل به shall we میشه. و he has to come early. he has to فعل باید رو میخوام بگیم. اون باید زود بیاد. نباید بیاد میگیم doesn't he. he has to میشه doesn't he. has رو اینجا دیگه نمیتونید بیاید و tag question بسازید. زمانش رو نگاه میکنید و براش فعل کمکی مناسب رو میارید. doesn't he. و گذشته اگر باشه he had to come early، اون باید زود میامد. had to اونجا باید دوباره از did استفاده کنید. didn't he. و با فعل to be I am a teacher. I am a teacher. چه کار باید بکنیم برای I am؟ چطوری سوالش بکنیم؟ بگیم amn't I که اشتباه هست. ساختار به این صورته. هر وقت I am داشتید باید برای tag questionتون که منفی هست باید از aren't I استفاده بکنید. شاید کمی براتون عجیب باشه اما پاسخ به این صورت هست. I am a teacher. aren't I؟ نیستم. و برای بیان این نوع سوالات ما دو حالت داریم از intonation، یعنی لحنمون و تون صدامون دو حالت داره. یکی falling هست که رو به پایین صدامون میاد و یکی rising هست که رو به بالا میره. falling intonation معمول هست، یعنی رایج هست که برای زمانی که اسپیکر ما یعنی گوینده ما مطمئن هست از چیزی که داره میگه. مثل مثال های بالا، همین مثالی که در اینجا میبینیم your name is Maria، از روی لیست داره میخونه your name is Maria isn't it، از بالا به سمت پایین میاد isn't it و مطمئن است از چیزی که داره میپرسه. ولی زمانی که گوینده یا اسپیکرمون مطمئن نیست که اسم اون فرد چی هست صداش rising intonation میشه، یعنی به سمت بالا میره. کاملا مطمئن نیست و داره میپرسه تا ببینه که پاسخ چی هست، میخواد پاسخ رو به دست بیاره و already پاسخ رو نداره. rising intonation ها به این شکل هست didn't you، will you، did you، صدا به سمت بالا میره. خب آخرین درس گرامر رو با هم انجام دادیم. برمیگردیم به درس اصلیمون. Pronunciation and speaking. Intonation in tag questions. 539. Listen and complete the dialogue between a police officer and a suspect. 5.39. Your last name's Jones, isn't it? Yes, it is. مشخصات فرد رو داره و میگه فامیلی جونزه. اینطور نیست؟ Isn't it؟ و فرد تایید بکنه Yes it is. And you're 27, aren't you? Yes, that's right. You weren't at home last night at 8 o'clock, were you? No, I wasn't. I was at the movie theater. But you don't have any witnesses, do you? Yes, I do. My wife was with me. Your wife wasn't with you, was she? How do you know? Because she was with me at the police station. We arrested her yesterday. پاسخ‌ها به این شکل هست. Isn't it؟ سوال بعدی aren't you؟ گزینه بعدی were you؟ و گزینه بعد do you؟ و گزینه آخر هم که was she؟ How do you know؟ چطور میدونید؟ Because she was with me، به خاطر اینکه همسرت پیش من بود. At the police station، در پاسگاه پلیس بوده. We arrested her yesterday، دیروز اون رو دستگیر کرده بودیم.
قسمت 540 هم که listen and repeat the tag questions هست. copy the rhythm and intonation. حتما intonation ها رو دقت داشته باشید چون داره تایید میگیره، باید حالت falling intonation داشته باشه. اما قسمت communication just checking A page 108 B page 112 role play a police interview. با هم بریم به اون قسمت و نمونه رو کار میکنیم و مطمئنم که بقیه‌اش رو خودتون قادر خواهید بود ادامه بدید. یه پرسشنامه رو اینجا قرار داده. What's your name؟ شما قرار نیست به این شکل بپرسید. شما نیم اون فرد رو هم میدونید، کسی که دستگیر شده و suspect هم هست، مظنون شما هست. شما میخواید بپرسید که آیا اسمش همون چیزی که توی لیست اومده یا توی اون پاسخنامه اومده هست یا نه. میخواید تایید فرد رو بگیرید. به عنوان مثال پایینی که آورده Your name is Tom Gibson isn't it؟ و سوال بعدی Where do you live؟ شما میپرسید for example You live in San Antonio, Texas don't you؟ How old are you رو میدونید سنش اونجا به عنوان مثال نمیشه 37. شما میگید You are 37 aren't you؟ اینها رو دوستتون باید تایید کنه و بگه Yes I am. What's your name؟ شما پرسیدید Your name is Tom Gibson isn't it؟ دوستتون باید بگه Yes it is. Where were you born؟ شما میگید که You were born in for example San Francisco weren't you؟ و دوستتون میگه Yes I was. Are you married رو میگید You are married aren't you؟ و دوستتون میگه Yes I am. به این شکل ادامه میدید. برای صفحه 112 هم همینطور قرار هستش که این سوالات رو به این شکل بپرسید و پاسخ تایید از دوستتون. خب برمیگردیم به درس صفحه 99. Which detective TV shows or movies are popular in your country right now? Do you enjoy watching these kinds of shows؟ خب اگر برنامه تلویزیونی در تلویزیون خودمون میشناسید که در ارتباط با برنامه‌های پلیسی هست میتونید در موردش صحبت بکنید، از اونها لذت میبرید، میتونید اطلاعات بیشتری هم بدید. درس 10B قسمت اول در اینجا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 10B page 100 Reading and listening. Do you enjoy reading crime novels? If so, which ones? If not, why not? Have you read a crime story recently? What was it about? خب این قسمت reading و listening هست، یعنی هم خوندن دارید و هم گوش کردن. پیشنهاد میکنم وقتی سوالهایی که پرسیده میشه مثل سوال قسمت A که گاهی وقتا بنده پاسخ هم نمیدم به اونها، مربوط به خودتون میشه. زمانی که فایل صوتی رو میشنوید اگر به فایل صوتی گوش میکنید و یا اگر دارید ویدیو رو ملاحظه میفرمایید اونجا پاس کنید و پاسخ بدید. هر چقدر که میتونید پاسخ بدید. و برای این قسمت هم reading و listening سعی کنید اول فایل صوتی رو گوش کنید بدون نگاه کردن به متن. 1 بار تا 2 بار این فایل صوتی رو 541, 42 و 43 3 قسمت هست. اینها رو خوب گوش کنید و بعد بیایید متن رو یه نگاهی بهش بندازید و بعد از اون فایل ویدیوی آموزشی رو ملاحظه بفرمایید. خب با هم میریم 541 Read and listen to part 1 of a short story. Use the glossary to help you. Then answer the questions with a partner. یه short story هست از ناول های کرایم ناول هست، رمان های جنایی. البته short story در همین 2 صفحه هم این و در همین 3 فایل صوتی این داستان شروع و خاتمه پیدا میکنه. کاری که باید انجام بدیم این هست که ما در این درس لغات زیادی داریم. حتما در دفترچه‌ای و یه جایی یادداشت بفرمایید، لغات رو به انگلیسی بنویسید، فونتیکش رو بیایید بنویسید و حتما مثل همیشه یک مثال حداقل به صورت جمله کامل براش بیارید، یه جمله‌ای که از لحاظ گرامری درست باشه و جمله خوبی هم باشه که در ذهنتون بمونه. خب بریم از قسمت بالا. The Case for the Defense is a short story written by novelist Graham Greene. The story takes place in England around the time it was written in the late 1930s when the death penalty for murder still existed. It was abolished in 1965. The Case for Defense عنوان این short story هست که پرونده‌ای برای وکیل مدافع هست. The case رو در درس قبل عرض کردم خدمتتون، اینجا به معنای پرونده هست، پرونده های جنایی هست، پرونده هایی که در دادگاه مطرح میشه. The
The defense اینجا به معنای وکیل مدافع هست. For the defense. شورت استوری هست که توسط گرام گرین نوشته شده، ناولیست یعنی رمان نویس. این story takes place یعنی اتفاق میفته، رخ میده. داستانش در انگلستان in England. این رو ببینید به حرف بزرگ نوشته شده. Around the time it was written. هولوش زمانی که این داستان نوشته شد این موضوع هم به صورت واقعی اتفاق میفته. و در چه زمانی بوده؟ In the late 1930s. گفتیم اواخر دهه 1930 رو به این شکل. In حرف اضافهش، the حرف تعریف برای 1930s که دهه هست و late هم گفتیم اواخر دهه 1930 میشه 1937 38 39. When the death penalty مرگ هست. death penalty حکم اعدام هست. penalty جریمه‌ای که برای قتل باید میدادن death penalty بوده، یعنی حکم اعدام بوده که for murder برای قتل still existed هنوز همون زمان رایج بود. It was abolished in 1965. abolished یعنی منسوخ شد، از حالت قانونیش خارج شد و دیگه وجود نداره حکم اعدام در انگلستان. It was abolished in 1965 در سال 1965. حرف اضافه سال این هست. خب متن رو با هم میخونیم و فایل صوتی هم همزمان گوش میکنیم. 5.41 The Case for the Defense by Graham Greene. Part 1. It was the strangest murder trial I have ever attended. The strangest عجیب ترین murder trial محاکمه قتل بوده یا جلسه دادگاه برای قتل murder I have ever attended. گوینده یا سپیکر این داستان داره تعریف میکنه که تا به حال شرکت کردم. attend. They named it the Peckham murder in the headlines, although Northwood Street, where Mrs. Parker was found murdered, was not actually in Peckham. پکم مکانی هست در ساوت لندن و they named it اسمشو گذاشتن Peckham murder، اسمشو گذاشتن قتل پکم. in the headlines که میدونید در سرتیتر روزنامه ها هست. although Northwood Street این آدرسی که قتل رو صورت گرفته Northwood Street where Mrs. Parker was found murdered. دقت داشته باشید اینجا ما یک non-defining relative clause داریم، در درس گذشته با هم کار کردیم. where Mrs. Parker was found murdered was not actually in Peckham. میتونیم این عبارت رو از اینجا برداریم و معنای جمله هم به همین شکل باقی بمونه، اما اطلاعات اضافه داریم میدیم. مکانی که پس Mrs. Parker در این آدرس کشته شد یا به قتل رسید. The prisoner was a well-built man with bloodshot eyes. The prisoner زندانی. A well-built man یعنی مردی که خوش‌هیکل و خوش‌اندام هست. well-built man with bloodshot eyes. bloodshot eyes یعنی چشمان برافروخت و سرخ. An ugly man, one you wouldn't forget in a hurry, and that was an important point. An ugly man مرد زشتی که one you wouldn't forget in a hurry. in a hurry یعنی easily. عجله نیست، اینجا به معنای کسی که شما به راحتی فراموشش نمی کردی یا چهرهشو به راحتی فراموش نمی کنی. And that was an important point و نکته مهمش هم همین بوده. The prosecution intended to call 4 witnesses who hadn't forgotten him and who had seen him hurrying away from the little red house in Northwood Street. The prosecution اینجا به معنای محاکمه پیگیری قانونی هست، یعنی دادگاه. intended گذشته intent هست، قصد داشت. to call 4 witnesses که 4 witness رو احضار بکنه. witness گفتیم شاهد هست. to call 4 witnesses که 4 شاهد رو احضار بکنه که who hadn't forgotten him. دوباره اینجا ضمیر موصولی که قیافش رو فراموش نکرده بودن یا چهرهش رو فراموش نکرده بودن. hadn't forgotten پس پرفکت هست، ماضی بعید. و who had seen him و دوباره ادامه میده، اطلاعات اضافه تر داره میده که اون رو دیده بودند. hurrying away یعنی با عجله داشته میرفته از خونه کوچیک قرمز در نورثوود استریت. little red house in Northwood Street. At 2 o'clock in the morning,
Mrs. Salmon, who lived at 15 Northwood Street, had been unable to sleep. در ساعت 2 صبح at 2 o'clock ساعت رو دقیق وقتی که میخوایم اشاره بکنیم با preposition at میاریم. In the morning, in the afternoon, in the evening. برای این سه زمان وقت روز از حرف اضافه in استفاده میکنیم. Mrs. Salmon یه کاما گذاشته. Who lived at 15 Northwood Street یعنی اطلاعات اضافه داره میده. بین دو کاما قرار داده. حتما یادتون هست non-defining relative clause هست که در آدرس شماره 15 Northwood Street زندگی میکرد. Had been unable. able قادر بودن. unable قادر نبودن. قادر به خوابیدن نبود. نمیتونست بخوابه. She heard a door shut, and so she went to the window and saw Adams, the accused, on the steps of the victim's house. She heard a door shut. صدای بسته شدن یک در رو شنید و so she went و بنابراین رفت به سمت پنجره و ادمز رو دید. saw Adams در پرانتز میره the accused یعنی اون متهم رو، کسی که متهم شده the accused. on the steps بر روی پله های victim's house. victim گفتیم قربانی میشه، اون مقتول میشه. بر روی پله های خونه اون قربانی. He had just come out, and he was wearing gloves. He had just come out. had come out past perfect است. همون لحظه بیرون اومده بود یا دقیقاً چند لحظه پیش بیرون اومده بود و he was wearing gloves و دستکش به دست داشت. Before he moved away, he had looked up at her window. Before he moved away قبل از اینکه دور بشه یعنی ادمز اون آقایی که مظنون هست، آقایی که متهم هست به قتل، he had looked up دوباره past perfect میبره. به پنجره نگاه کرده بود یعنی به سمت بالا. look up look down به سمت پایین نگاه کردن. look up به سمت بالا نگاه کردن. at her window به پنجره خانم سمن نگاه کرد. Henry McDougal, who had been driving home late, nearly ran over Adams at the corner of Northwood Street because he was walking in the middle of the road looking dazed. هنری مکدوگال یه آقایی هست که از ویتنس ها هست، از شاهدین هست. who had been driving home late که دیر وقت داشته به سمت خونه رانندگی میکرده و میرفته. ساختار past perfect continuous هست. nearly ran over Adams نزدیک بود که run over بکنه ادم رو. run over یعنی از روی کسی رد شدن، کسی رو زیر کردن با ماشین. nearly ran over Adams at the corner of Northwood Streets در سر نبش Northwood Street نزدیک بود اون رو به زیر ماشینش ببره یا از روش رد بشه. اینجا had been driving home اومده یعنی past perfect continuous. هر وقت past perfect میبینیم یا past perfect continuous میبینیم باید یک اشاره به زمان گذشته ساده هم ببینیم که میبینیم در عبارت بعدی میگه nearly ran over. پس درایوینگش قبل از run over هست. به خاطر اینکه چی؟ به خاطر اینکه اون because he was walking in the middle of the road به خاطر اینکه ادمز داشته از وسط خیابون راه میرفته. looking dazed. dazed یعنی scruffy unkempt اگر سطح بالاتر بگیم و ژولیده به نظر میرسید، به هم ریخته به نظر میرسید. dazed. And old Mr. who lived next door to Mrs. Parker at number 12 and was woken up by a noise and got up and looked out of the window, just as Mrs. Salmon had done, saw Adams's back, and as he turned, those bloodshot eyes. و آقای ویلر who lived next door to Mrs. Parker که در همسایگی خانم پارکر زندگی میکنه. اینجا هم دوباره اضافه داره اطلاعات میده. at number 12 در آدرس شماره 12 آدرس پلاک خونه رو با at میدیم وقتی میخوایم دقیق آدرس بدیم. and was woken up to wake up بیدار شدن. was woken up حالت پسیف هست یعنی کسی دیگه چیزی دیگه اون رو بیدار کرد. was woken up حالا میخوایم بگیم با چی؟ by a noise با یه صدایی بلند شد و با یه صدایی بیدار شد. و got up بلند شد و looked out of the window just as Mrs. Salmon had done همونطوری که خانم سمن این کار رو انجام داده بود. had done. saw Adam's back پشت ادم رو دید و as he turned همونطور که ادم برگشت
those bloodshot eyes. اون چشمای برافروخته رو دید. In Laurel Avenue, he had been seen by yet another witness. در لورل اونیو که خیابان لورل هست he had been seen ساختار پس پرفکت دوباره توسط شاهد دیگری هم دیده شده بود. had been seen. در قسمت گلاسری هم که trial کلمه اول the process where a judge and sometimes a jury listens to evidence and decides if somebody is guilty or innocent. trial محاکمه هست. پروسه هست که در اون where a judge ضمیر موصولی where آورده که یک قاضی و بعضی وقتها a jury که هیئت منصفه هست listens to evidence به مدارک و شواهد گوش میکنه و decides تصمیم میگیره if که آیا کار کردیم این ساختار رو and decides if somebody is guilty or innocent و تصمیم میگیره که آیا کسی یا شخصی guilty هست یعنی مجرم هست و یا innocent یعنی بیگناه هست. پکم که آدرس هست an area in South London و the prosecution the lawyer or lawyers who try to show that somebody is guilty of a crime. the prosecution اون دادستان هستن کسانی که میخوان کسی یا کسانی که میخوان ثابت بکنن که کسی guilty هست یعنی مجرم هست در ارتباط با جرمی. خب برمیگردیم قسمت B پاسخ سوالات رو ببینیم. خب سوالات رو سعی کنید به شکل کامل پاسخ بدید. Number 1 where did the murder take place؟ پاسخ اینجا گذاشته Northwood Street. شما کامل میگید که the murder took place in Northwood Street. The murder took place گذشته میبرید. Number 2 what did the prisoner look like؟ look like یعنی چه شکلی بوده؟ چه کسی؟ The prisoner. He was well built and had bloodshot eyes. He was ugly. How many witnesses saw him? How many witnesses? چند witness اون رو دیده بودن؟ 4. کامل بگید. 4 witnesses saw Mr. Adams. Number 4. Why did Mrs. Salmon go to the window? Because she heard a door shut. Number 5. When did Mr. McDougall see Adams? When he was driving home. And number 6, did Mr. Wheeler see Adam's face? Yes, he saw Adam's face and his bloodshot eyes when he turned around. خب میریم ادامه درس. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Page 101, 542. Now read and listen to part 2. I understand, The lawyer for the prosecution said, that the defense intends to plead mistaken identity. خب the prosecution گفتیم که دادستان هست. دادستان گفت که I understand that the defense intends to plead mistaken identity. مشخصه که و یا معلومه که the defense یعنی وکیل مدافع intends قصد داره to plead که درخواست اعلام هویت اشتباهی رو بکنه یا اعلام اشتباه در هویت رو بکنه. mistaken identity یعنی فرد رو اشتباه گرفتن در تلاش برای انجام این کار هست. to plead یعنی درخواست دادن در دادگاه هست که ثابت بکنن چیزی درست هست یا نیست. Adam's wife will tell you that he was with her at 2 in the morning on February the 14th. همسر Adam will tell you به شما خواهد گفت که he was with her. اون یعنی ادمز با همسرش بوده at 2 in the morning on February 14th. خب یه نگاهی به حروف اضافه های زمانی داشته باشیم. at 2 گفتیم برای ساعت دقیق حرف اضافه at رو میاریم. in the morning و on February 14th برای تاریخ هم حرف اضافه on رو میاریم. on February 14th هم میخونیم این رو در 14 فوریه. After you have heard the witnesses for the prosecution and examined carefully the features of the prisoner, I don't think you will be prepared to admit the possibility of a mistake. اگرچه, however, بعد از اینکه you have heard the witnesses for the prosecution, بعد از اینکه شما حرف شاهدین این محاکمه رو بشنوید, اینجا you have heard به این معنا هست, یعنی در زمان آینده هست. and examined carefully یعنی you have examined carefully و دقیقاً بررسی کردید.
و یا با دقت بررسی کردید. The features of the prisoner یعنی صورت و اجزای صورت و خصوصیات ظاهری این زندانی رو، فکر نمی کنم you will be prepared آماده باشید to admit که بپذیرید، اقرار بکنید the possibility of a mistake احتمال یک اشتباه رو بپذیرید. فکر نمی کنم قادر به انجام این کار باشید. Mrs. Salmon was called again. خانم سمن دوباره احضار شد. She was the ideal witness with her slight Scottish accent and her expression of honesty and kindness. She was the ideal witness. اون شاهد ایدئالی بود، بسیار مناسبی بود. با with her slight Scottish accent با ته لهجه اسکاتیش خودش، یعنی ته لهجه اسکاتلندی و یا لهجه خفیف اسکاتلندیش، و her expression of honesty and kindness و صورت و ظاهر صادق و مهربانش. There was no malice in her and no sense of importance. There was no malice in her. Malice یعنی wickedness. بدجنسی توش نبود. Malice. And no sense of importance و حس بزرگی و خودبینی هم درش دیده نمیشد. She told them what she had seen and how she had rung the police station. She told them what she had seen. آنچه را که دیده بود she had seen به اونها گفت، به پلیس گفت و یا به دادگاه گفت. She told them what she had seen and how she had rung the police station. She had rang, و اینکه چطور به پلیس یا ایستگاه پلیس زنگ زده بود. And do you see the man here in court? و آیا اون مرد رو در دادگاه میبینید؟ She looked straight at the big man in the dock, who stared hard at her with his bloodshot eyes, without emotion. او مستقیم به مرد گنده‌ای که در داخل جایگاه متهم قرار گرفته بود نگاه کرد. The big man in the dock. dock رو دقت داشته باشید برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن. اینجا dock D-O-C-K هست. داک میتونه به معنای بارانداز و لنگرگاه هم باشه، اما در بحث حقوقی در دادگاه داک جایگاه متهم هست که یک جای چوبی هست و در اون پشت اون میز قرار میگیره. Who stared hard at her. stare یعنی خیره شدن که حالا این the big man رو داره توضیح میده. Who stared hard at her with his bloodshot eyes. با چشمان برافروختش به اون خیره شده بود، یعنی به همین خانم خیره شده بود. Without emotion بدون احساسی. Yes, She said. there he is. اون گفت که بله همینجاست. You are quite certain? مطمئن هستید؟ She said simply, I couldn't be mistaken, sir. و اونم به سادگی گفت قربان اصلا اشتباه نمی کنم. Thank you, Mrs. Salmon. the lawyer for the defense began to cross-examine Mrs. Salmon. The lawyer for the defense وکیل مدافع شروع به cross examine کرد. cross examine رو در قسمت پایینم توضیح آورده. To question a witness carefully about answers he or she have already given. یعنی مورد استنتاق قرار دادن، چند بار پرسیدن که مطمئن بشه که چیزهایی که گفته درست هست. cross examine. Now, Mrs. Salmon, you must remember that a man's life may depend on your evidence. خب مثل سمن باید به خاطر داشته باشید که زندگی یک مرد یا یک انسان may depend on your evidence. ممکنه که بستگی به شواهدی که شما میدید و نشانه هایی که شما میدید داشته باشه. I do remember it, sir. حتما یادم میمونه قربان. Is your eyesight good? eyesight بینایی. Is your eyesight good? آیا بیناییتون خوبه؟ I've never had to wear spectacles, sir. قربان هیچ وقت مجبور نشدم که spectacles بزنم. spectacles کلمه قدیمی هست برای glasses. spectacles قدیمی تر هست. بعد از اون eyeglasses اومده که الان فقط میگیم glasses که معنای عینک رو داره. هیچ وقت مجبور نبودم که عینک بزنم قربان. You're 55 years old, aren't you? تک کوئشن رو داریم در اینجا. میگه شما 55 سالتونه. اینطور نیست؟ 56, sir. 56 سال قربان. And the man you saw was on the other side of the road. Is that right?
And the man you saw was on the other side of the road. و مردی که شما دیده بودید یا دیدید در آن سوی خیابان بود. Is that right? درسته؟ Yes, sir, he was. بله قربان. He was. یعنی he was on the other side of the road. بله اینطوره. And it was 2 o'clock in the morning. You must have remarkable eyes, Mrs. Salmon. و ساعت 2 صبح بوده. باید چشمان خیلی خوبی داشته باشید. Remarkable یعنی چشمای خیلی عالی داشته باشید خانم سمن. No, sir. There was moonlight. And when the man looked up, he had the lamplight on his face. در لهجه اسکاتلندیش کاملا مشخصه. میگه no sir. نه قربان. نه عالی جناب. There was moonlight. Moonlight یعنی مهتاب بود. آسمان مهتابی بود. نور ماه وجود داشت. And when the man looked up و وقتی که این مرد به بالا نگاه کرد به سمت بالا he had the lamplight on his face. نور لامپ روی صورتش افتاده بود. And you have no doubt whatever that the man you saw is the prisoner. و شما هیچ شکی نداری که مردی که شما دیدید همین زندانی هست. None whatever, sir. It isn't a face you can easily forget. هیچ شکی ندارم قربان. این چهره‌ای نیست که شما به راحتی فراموش بکنید. It isn't a face you can easily forget or you can forget in a hurry. خب در قسمت گلوسری هم که the defense رو وارد توضیح داده lawyer or lawyers who try to show that somebody is not guilty of a crime که وکیل مدافع هست plead or plead guilty to say in court that you are guilty or not guilty of a crime. اینجا درخواست دادن به قاضی هست به دادگاه هست court که the place where crimes are judged مکانی هست که جرم و جنایات اونجا بهشون رسیدگی میشه مورد قضاوت قرار میگیره are judged اینجا به عنوان verb استفاده شده و داک رو هم که گفتیم the place in a court where a person who is accused sits or stands که در تصویر هم میبینید کسی که accused هست متهم هست میشینه یا اونجا قرار میگیره در دادگاه cross examine استرس هم روی زمین examine to question a witness carefully about answers he or she have already given. خب بریم قسمت C و سوالات رو پاسخ بدیم. Number 1 Adam's defense was mistaken identity. What does this mean? Mistaken identity یعنی چی؟ It means people think they saw Adams but in fact it wasn't him. یعنی تشخیص اشتباه بود. تشخیص هویت اشتباه صورت گرفته. Number 2 Where did Adam say that he was? Adams میگه کجا بوده؟ He said he was at home with his wife. Number 3 What did the prosecution lawyer ask Mrs. Salmon? He asked her if she saw the man in court. Number 4 What 3 reasons did she give to explain how she had seen Adam's face so clearly? 3 تا دلیل میاره خانم سمن که توضیح میده چطور صورت ادمز رو به وضوح دیده بوده. She has good eyesight. بیناییش خوبه. She has never had to wear glasses. به این دلیل. There was moonlight. There was lamplight on his face and his face is unforgettable. خب سوالات رو با هم کار کردیم. در قسمت بعد 543 یک listening هست که پایان داستان هست با هم این کار رو انجام میدیم و ادامه درس رو خواهیم داشت. 5.43 Part 3 The lawyer for the defense took a look round the court for a moment. Took a look. Took a look گذشته take a look هست. نگاهی انداخت برای لحظه به اطراف دادگاه. Then he said, Do you mind, Mrs. Salmon, examining again the people in court? خانم سمن میشه دوباره آدمایی که توی دادگاه هستن رو یه نگاهی بندازی بررسی کنی؟ Stand up, please, Mr. Adams. آقای ادمز بلند شو لطفاً. There at the back of the court, در انتهای دادگاه در قسمت آخر سالن with a well-built body and a pair of bloodshot eyes, و همون مشخصات خود زندانی رو داره میگه یه آدم خوش‌هیکل درشت‌اندام و با چشمان برافروخته was a man who looked exactly like the prisoner. که دقیقاً عین خود prisoner بوده. He was even dressed the same.
حتی لباسش هم به همون شکل بود و یا به همون شکل لباس پوشیده بود. A tight blue suit and a striped tie. A tight blue suit، یک کت و شلوار تنگ آبی و striped tie. striped S-T-R-I-P-E-D به معنای راه هست، یک کراوات راه. Now, think very carefully, Mrs. Salmon. Can you still swear that the man you saw in Mrs. Parker's garden was the prisoner? Can you still swear؟ اینجا swear رو در قسمت پایین گلاسری آورده. swear یعنی سوگند خوردن، سوگند یاد کردن، قسم خوردن. To make a public promise that something is true. And not this man, who is his twin brother? His twin brother، برادر دوقلوش. You can't be sure, can you? سوال tag question داریم اینجا. You can't be sure. Can you؟ نمیتونی مطمئن باشی. میتونی؟ Of course she couldn't. She looked from one to the other and didn't say a word. The prisoners sat in the dock. The prisoners sat in the dock. زندانی در جایگاه متهم نشسته بود. And the other man stood at the back of the court. و اون مرد هم در انتهای سالن یا در انتهای دادگاه ایستاده بود. And they both stared at Mrs. Salmon. And they both stared at Mrs. Salmon. هر دوتاشون هم به Mrs. Salmon خیره شده بودن. She shook her head. سرش رو به علامت منفی به دو جهت حرکت میده و میگه نه. That was the end of the case. این پایان پرونده بوده. None of the witnesses were prepared to swear that it was the prisoner he'd seen. None of the witnesses، اینو قبلا کار کردیم. None of یعنی هیچ کدام از شاهدین آماده نبودن که قسم بخورن یا سوگند یاد کنن که این همون زندانی بود که دیده بودن. The brother had his alibi too. برادره هم البای خودش داشت. alibi evidence that proves somebody was in a different place at the time that a crime was committed. alibi در صحنه جرم نبودن، عذر یا بهانه‌ای آوردن و یا دلیلی آوردن برای اینکه در زمان وقوع جرمی در اون صحنه جرم نبوده باشید. alibi. He had been with his wife. He had been with his wife. اون با همسرش بوده. And so the man was acquitted because there was no evidence. And so the man was acquitted. اون مرد که در جایگاه متهم قرار گرفته بوده acquitted شده بوده. ساختار be acquitted داریم، یعنی با فعل to be acquitted رو میاریم و میگیم که کسی تبرئه میشه. To be declared not guilty of a crime. به عنوان مثال he was acquitted on all charges. اون از کلیه اتهامات مبرا شد یا تبرئه شد. پس be acquitted. acquitted رو کسانی که فایل صوتی رو گوش میکنن ببینیم ساختار روش نوشتنش هم به این شکل هست. A-C-Q-U-I-T-T-E-D. But whether he committed the murder or whether it was his brother, I don't know. That extraordinary day had an extraordinary end. extraordinary قبلا گفتیم ordinary معمولی. extraordinary یعنی فوق‌العاده، حالت معمولی نداره. strange اون روز عجیب پایان عجیبی هم داشت. I followed Mrs. Salmon out of the court. There was a big crowd of people outside the courtroom who were waiting, of course, for the twins. The police tried to make the crowd go away. The police tried to make the crowd go away. پلیس سعی کرد که جمعیت رو متفرق کنه. But all they could do was keep the road clear for traffic. اما همه کاری که اونا میتونستن بکنن این بود که جاده رو برای ترافیک باز نگه دارن. The police tried to get the twins to leave by a back door. و پلیس سعی کرد که توینز رو از در پشتی خارج بکنه. But they refused. But they refused. اما اونا امتناع کردن، قبول نکردن، نپذیرفتن. They refused. One of them, no one knew which. One of them, no one knew which. یکی از اونا که معلوم نیست کدومشون بوده said, Why by the back door? I've been acquitted, haven't I? یه tag question میپرسه، میگه Why by the back door? چرا از در پشتی؟ I've been acquitted. من تبرئه شدم. Haven't I? چون با have میگه I've been acquitted و منفی have رو میاره میگه Haven't I? تبرئه نشدم یا اینطور نیست؟ And they walked out of the front entrance. And they walked out of the front entrance. و از در ورودی جلو خارج شدند. Then it happened. I don't know how. Then it happened. و بعد این اتفاق افتاد. نمیدونم چطور.
though I was only 6 feet away. Though I was only 6 feet away. اگرچه من فقط 6 feet باشون فاصله داشتم، تقریبا 2 متر. The crowd moved, and somehow جمعیت حرکت کرد و یه جورایی one of the twins یکی از دوقلوها was pushed onto the road به سمت داخل خیابون هل داده شد. Right in front of a bus. صاف و مستقیم روبروی یک اتوبوس رونده شد. He gave a scream, and that was all. او یه جیغی کشید. He gave a scream and that was all. و این هم انتهای ماجرا بود. He was dead. His brother looked straight at Mrs. Salmon. برادرش مستقیم به خانم سمن نگاه میکرد. He was crying, but whether he was the murderer or the innocent man. اما اینکه آیا اون the murderer بوده، قاتل بوده و یا the innocent بوده، بیگناه بوده، nobody will ever know. هیچ کس نخواهد دانست. But if you were Mrs. Salmon, could you sleep at night? در انتها هم یه جمله شرطی میاره But if you were Mrs. Salmon, could you sleep at night? اما اگر شما جای خانم سمن بودید میتونستید شب بخوابید. ساختار شرطیه. نوع دوم. میریم ادامه درس. خب سوال رو دیدیم. کیس رو هم که گفتیم که پرونده هست. البای هم که گفتیم دلیل یا بهانه برای غیبت در زمان وقوع جرم بوده و be acquitted که فعل to be داریم و acquitted. To be acquitted یعنی تبرئه شدن. Okay, question number 1. Who was the man at the back of the court? It was Mr. Adams' twin brother. Number 2. How was he dressed? اون چطوری لباس پوشیده بود؟ He was wearing a tight blue suit and a striped tie, exactly the same as his brother. What did the defense lawyer say to Mrs. Salmon? He asked Mrs. Salmon if she could still swear that the man she saw in Mrs. Parker's garden was a prisoner and not his twin brother. Number 4. What was the man's alibi? alibi اون مرد چی بود؟ بهانش چی بود؟ He had been with his wife. Number 5. Why was the man acquitted? چرا اون مرد تبرئه شد؟ Why was he acquitted? Because none of the witnesses were prepared to swear that it was the prisoner they had seen. Number 6. Why was there a big crowd outside the court? چرا جمعیت زیادی در بیرون از دادگاه بودن؟ They were waiting to see the twins. Number 7. Why did the brothers refuse to leave by the back entrance? چرا برادرها امتناع کردن از اینکه از در خروجی عقب بخوان بیرون برن؟ Because they said that they had been acquitted of the crime. Number 8. What happened to one of the brothers? He was accidentally pushed in front of a bus and run over. تصادفاً به سمت جلوی یک اتوبوس هل داده شد و run over شد. run قسمت سوم. And he was run over یعنی توسط اتوبوس زیر گرفته شد. Number 9. Why does the writer ask the question at the end? If you were Mrs. Salmon, could you sleep at night? Because the surviving twin brother might want revenge, especially if he was the murderer. به خاطر اینکه the surviving twin یعنی اون برادری که زنده میمونه یا دوقلویی که surviving twin brother یعنی اون برادر دوقلویی که زنده میمونه ممکنه که بخواد revenge بگیره. might want revenge. especially خصوصا اگر اون خود قاتل باشه. Do you like the way this story ends? Why or why not? خب این سوالم به خودتون برمیگرده. میتونید پاسخ بدید اگر از این داستان خوشتون اومد و اگر هم نیومد که توضیح بدید به چه شکلی دوست داشتید تمام بشه. خب یونیت 10 پارت B درس آخر به انتهاش رسیدیم. تا جلسه بعد که ریویو اند چک 9-10 هست. شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. به نام خدا، فرامرزی فر هستم با آخرین بخش از مجموعه امریکن انگلیش فایل سطح 3 ریویو اند چک یونیت 9 and 10. تمرینمون رو با گرامر شروع میکنیم. Circle A, B or C. Number 1. If you had been here on time, we wouldn't have missed the beginning of the movie.
چرا had been؟ به خاطر اینکه این جمله ما جمله شرطی هست، شرطی نوع سوم هست. در عبارت جواب شرط میبینید we wouldn't have missed. would به علاوه have به علاوه قسمت سوم فعل داریم، پس شرطی نوع سوم هست. در قسمت شرط باید از ساختار had به علاوه قسمت سوم فعل استفاده کنیم. if you had been یعنی past perfect استفاده بکنیم. شرطی در گذشته شرطی غیر واقعی هست در گذشته که تصور چیزی که در گذشته اتفاق نیفتاده رو داریم به بحث می‌ذاریم. اگر شما سر وقت می آمدید یا آمده بودید، ما اول فیلم رو از دست نمیدادیم، یعنی دیر اومدید و فیلم رو هم اولش رو از دست دادیم. if you had been here on time. Number 2, what would you have done if that man hadn't helped you؟ بازم ساختار شرطی نوع سوم هست. if that man hadn't helped you ساختار شرطی نوع سوم. had به علاوه help که قسمت سومش هست. اگر اون مرد بهت کمک نکرده بود، شرطی نوع سوم. عرض کردم قسمت بالا در مورد گذشته، در مورد اتفاقی که فقط داریم تصورش رو میکنیم صحبت میکنیم. اگر اون مرد بهت کمک نکرده بود، what would you have done؟ شما چه کار میکردید؟ what you would do پاسخ ما نیست. what you would have done هم پاسخ ما نیست. ساختار what به علاوه would به علاوه you have done که نوع سوالی ما هست. چه کار میکردید اگر اون مرد بهت کمک نکرده بود؟ Number 3, if she had told me that she was arriving this morning, I would have gone to the airport to pick her up. If she had told me ساختار شرطی نوع سوم. اگر اون به من گفته بود که she was arriving this morning که امروز صبح داشت میرسید یا میرسید، I would have gone to the airport. من هم به فرودگاه میرفتم to pick her up که برم برش دارم و بیارم. ساختار شرطی نوع سوم. اگر به من گفته بود و من همین کار رو میکردم و پس ایشون به من نگفت و من همین کار رو انجام ندادم. بریم number 4. I would have finished the exam if I would have had about another 10 minutes. If I had had about another 10 minutes, I would have finished یعنی تمام میکردم the exam امتحان رو. if I had past perfect فعل have هست. had به علاوه had که هوا هست قسمت اول، had قسمت دوم و had قسمت سوم. if I had اگر تقریبا یه 10 دقیقه دیگه وقت داشتم، امتحان رو تموم میکردم. if I had ساختار رو یه دور دیگه نگاه میکنیم. جواب شرط رو که در ابتدا آوردیم و بعد if رو آوردیم، نیاز به کاما نداریم. اگر شرط رو اول آوردیم if I had about another 10 minutes، اگر اول قرار می گرفت، بعد از قسمت شرطی یک کاما میذاریم و بعد ادامه جمله رو می نویسیم. Number 5. I'm afraid there is no time left. متاسفانه وقتی دیگه باقی نمونده. I'm afraid there is no time left. وقتی باقی نمونده. نان گفتیم که خودش یک پروناون هست، به تنهایی میتونه قرار بگیره و نمیتونید بگید I'm afraid there is none time left. No time left. any هم که گفتیم با فعل منفی میاد. There are lots of good TV shows on tonight. امشب برنامه‌های تلویزیونی خوبی داره. There are lots of good TV. بعد از lots of اسم میتونیم بیاریم lots of. a lot نمیتونه بیاد چون a lot بعدش of نیاز داره. میتونه فقط در پاسخ قرار بگیره، به تنهایی بیاد. Do you for example do you drink coffee? Yes, a lot. بله، زیاد. اما در اینجا نمیتونه قرار بگیره چون بعدش اسم آوردیم. a lot of باید باشه. plenty هم به مقدار زیاد هست، اما plenty هم حرف اضافه of میخواد. There are plenty of good TV shows. میتونسته باشه اما چون of نداره نمیتونه پاسخ باشه. بریم number 7. Is there enough room in the car for me too? Is there enough room? Enough room یعنی جا به اندازه کافی. توی ماشین به اندازه کافی برای منم جا هست. Is there enough room? Room enough اشتباه هست. چرا؟ چون گفتیم ساختار enough
به علاوه اسم داریم و صفت به علاوه enough داریم. اینجا چون در مورد اسم داریم صحبت میکنیم، enough به علاوه اسم صحیح هست. enough room، enough tea، enough coffee، enough food. و اما اگر صفت بود باید صفت رو اول می آوردیم و بعد enough رو می آوردیم. البته داریم در مورد ساختار enough صحبت میکنیم. For example, she was happy enough. It was hot enough. Cold enough. Number 8. Most people have very few close friends. Very few close friends. اغلب مردم تعداد دوستان صمیمی خیلی کمی دارن. Very few. Very little برای غیر قابل شمارش هست. Have not much هم که ساختار درستی نیست چون friends قابل شمارش هست. Number 9. Is he the man you met at the party? آیا این همون مردی هست که شما در مهمانی دیدیش؟ Is he the man you met یعنی گزینه A هست. ما ضمیر موصولی اینجا نیاز نداریم. whose که برای مالکیت هست ما اینجا نیازش نداریم، یعنی اشتباه هست اگر قرار بدیم. which هم که اینجا قرار نمیگیره چرا که این جمله از نوع defining clause هست، defining relative clause هست. نیاز به who داره. is the man is he the man who you met at the party. اما میتونیم who رو برداریم به خاطر اینکه فاعل دو عبارتمون متفاوت هست و چون اینجا گزینه A رو داریم که بدون ضمیر موصولی هست میتونیم A رو انتخاب بکنیم. whose و which هم که اشتباه هست. Is that the woman whose husband is a famous writer? این همون خانومی هست یا زنی هست که شوهرش یک نویسنده معروف هست. whose husband مالکیت رو داریم نشون میدیم که شوهرش. و number 11. The Mona Lisa which was painted in about 1510 is in the Louvre in Paris. نقاشی مونالیزا که تقریباً در سال 1510 کشیده شد در موزه پاریس هست. which was painted in about 1510. گفتیم این نوع ساختار non-defining relative clause هست و در بین دو کاما قرار گرفته. این عبارت اطلاعات اضافه داره میده و چون non-defining clause هست ما نمیتونیم برای اشیا از ضمیر موصولی that استفاده بکنیم و باید از ضمیر موصولی which استفاده بشه. Number 12. I'm very fond of Susan who I used to share an apartment with in college. I'm very fond of یعنی خیلی علاقه دارم. خیلی علاقه دارم به کسی یا چیزی. I'm very fond of Susan. خیلی به سوزان علاقه دارم. Who I used to share. کسی که who به سوزان برمیگرده. من قبلا در دانشگاه یا آپارتمان باهاش شریک بودم یا شیر کرده بودیم با هم. Who I used to. Who اینجا به سوزان برمیگرده که شخص است. Number 13. They are very rich. یه سوال tag question میخواد. They are very rich. They are. Aren't they? Aren't they? اونا خیلی سرمایه‌دار هستن، پولدار هستن. اینطور نیست؟ Number 14. Your brother's been to New Zealand. Your brother has been to New Zealand. Has been برای tag question. Hasn't he? Hasn't he? Has? Hasn't he? برادر در نیوزیلند بوده نبوده یا اینطور نیست. Number 15. You won't be late. Will you? You won't be late. You won't. You will not هست. گفتیم برای tag question از همون فعل‌های کمکی و یا فعل‌های مدال استفاده می‌کنیم. اگر منفی باشه جمله اولمون، عبارت اولمون از فعل مثبت استفاده می‌کنیم. اگر در جمله اولمون جمله مثبت باشه جمله دوممون منفی خواهد بود. شما دیر نمی‌کنی. اینطور نیست یا دیر می‌کنی؟ برای تلفظ tag question هم گفتیم که باید following intonation داشته باشیم چون می‌خوایم مطمئن بشیم که چیزی که داریم میگیم درست هست یا نه. در مثال 13 they are very rich aren't they. مثال 14 your brother has been to New Zealand hasn't he. You won't be late will you. خب بریم قسمت بعد vocabulary. Complete the sentences with a word formed from the bold word. Number 1. I got to the airport late but luckily the flight was delayed. من
دیر به فرودگاه رسیدم، اما خوشبختانه luckily قید ساختیم adverb luck به علاوه ILY شده قیدش خوشبختانه پرواز تأخیر داشت. Number 2 He's careless with his work. It's always full of mistakes. He's careless. Careless یعنی بی‌دقته. به نسبت به کارش بی‌دقت هست و همیشه پر از اشتباه هست. Number 3 This sofa is really uncomfortable. Uncomfortable یه صفت ساختیم. Comfortable یعنی راحت. آن هم که در ابتدا میاریم یعنی UN اون رو منفی میسازه و سخت و ناراحت میکنه. This sofa is really uncomfortable. این مبل خیلی سخت و خشکه. It's too hard. خیلی سفت و سخت هست. Number 4 I found a great jacket online but unfortunately it was sold out. من یک کت خیلی خوب رو به صورت آنلاین پیدا کردم اما unfortunately اما متاسفانه fortunately و unfortunately که پاسخ ما هست با پیشوند on منفی میشه اما متاسفانه فروخته شده بود. was sold out یعنی دیگه موجود نبود. Number 5 don't be so impatient. Patience صبر و شکیبایی رو نشون میده. patient صبور هست. impatient یعنی I am در ابتدا که بیاریم صفت impatient رو میسازه یعنی کسی که صبر و شکیبایی نداره. و don't be so impatient انقدر بی صبر نباش. The bus will be here soon. اتوبوس به زودی خواهد رسید. impatient به خاطر اینکه حرف P داریم با I am اون رو منفی میسازیم. patient impatient probable improbable اینها با I am منفی میشن. بریم قسمت بعد. Complete with the verb. It was too hot in the room so I turned the heat down a little. من بخاری رو یه ذره کمتر کردم یا دستگاه حرارتی رو یه مقدار کمتر کردم. turn down turn the heat down. Number 2 I need to set my alarm for 5:30 because I have an early flight. من لازمه که آلارمم رو یعنی ساعت زنگیم رو برای ساعت 5:30 ست بکنم تنظیم بکنم. To set my alarm for 5:30 به خاطر اینکه یه پرواز خیلی زود دارم یا صبح زود پرواز دارم. Number 3 it's always a good idea to unplug your computer during a storm. ایده خیلی خوبیه. این همیشه ایده خوبی هست که در طول طوفان کامپیوترتون رو unplug بکنید یعنی از برق بکشید. to unplug plug in و unplug که متضادش هست. Number 4 Could you turn up the volume? I can't hear very well. میشه صدا رو بیشتر بکنید؟ من نمیتونم خوب بشنوم. I can't hear very well. Turn up the volume, turn down the volume که عکسش هست. Number 5 If you're not watching the TV, please turn it off و یا switch it off. اگر تلویزیون رو تماشا نمی کنی لطفاً خاموشش کن. Turn it off و یا switch it off. Part C Complete with the right words. Number 1 You use it to change the TV channel. Remote control. You use a remote control to change the TV channel. برای تغییر کانال های تلویزیون چنل دقت داشته باشید دابل N هست و یه L داره. Remote control کنترل از راه دور استفاده میکنید. Number 2 You use this on a computer to write. Keyboard. You use a keyboard to write or type. Number 3 You use this to transfer files or photos. Flash drive. You use a flash drive to transfer files or photos from one computer to another. برای انتقال فایل و یا عکس از فلش درایو استفاده میکنید. مموری یا از فلش مموری استفاده میکنید. Number 4 You use these to listen to music, for example on a plane. Headphones. You use headphones to listen to music. Number 5 You use this to move the cursor on a computer. cursor که میدونید همین علامتی که داره حرکت میکنه cursor هست.
و برای حرکت کرسر از چه چیزی استفاده میکنیم؟ We use a mouse to move the cursor on a computer. Part D. Complete the compound nouns. اسامی مرکب رو باید کامل بکنیم. Number 1. Soccer field. Soccer field زمین فوتبال. Number 2. Profile picture. عکس پروفایل. Number 3. First floor. طبقه اول. Number 4. Gas station. پمپ بنزین. Number 5. Speed camera. که دوربین ثبت سرعت هست. خب کامپاوند ناونز رو گفتیم که دو تا اسم هستن پشت هم قرار میگیرن. اسم اول اسم دوم رو توصیف میکنه. مثلا ساکر فیلد یه فیلدی هست برای فوتبال و نمبر 2 پروفایل پیکچر یه پیکچری هست برای پروفایل هست و فرست فلور طبقه هست، طبقه اول. سکند فلور طبقه دوم و تلفظش هم به این شکل هست که عموما کلمه اول استرس بیشتر رو میگیره. ساکر field, profile picture, first floor به این شکل. و اما part E. Complete the missing words. The detective was convinced that the man's alibi was false. The detective کاراگاه was convinced متقاعد شده بود و یا مطمئن بود که الیبایی که اون مرد می آورد اشتباه بود یا دروغ بوده. یعنی بهانه‌ای که برای عدم حضورش در زمان وقوع جرم می آورده یک گفته نادرستی بوده، اشتباه بوده. Number 2. I'm sure he's guilty. مطمئن هستم که اون گناهکار هست. But I can't prove it. فعل prove P-R-O-V-E اما نمیتونم ثابتش کنم. Number 3. Natalie Wood was the victim of an unlucky accident. Natalie Wood قربانی یک حادثه شوم بود یا تأسف بار بود. Number 4. The police are not sure they will be able to solve the mystery. The police are یه نکته داره. پلیس اسم جمع هست، فعلش هم جمع میشه. The police are. The police are not sure. پلیس مطمئن نیست که قادر باشه که این معما رو حل بکنه. To solve the mystery. To solve a problem. Number 5. There is no suspect in the Natalie Wood's death. در مرگ ناتالی وود ساسپکتی وجود نداره. suspect S-U-S-P-E-C-T یعنی مظنونی وجود نداره. استرس در قسمت اول suspect. یو هم داریم اما صدای آ. suspect. بریم pronunciation. Circle the word with a different sound. صدای متفاوت. صدای آ مثل سا که در اره هست. saw. daughter. bought. caught. through. through is different. up. luck. tough. enough. although. although is different. G like girl. plug. gadget. program. charge. charge. J is different. E like tree. keyboard. speaker. screen. headphones. headphones is different. Like bird. murder. turn. perfect. careful. careful is different. B. Underline the stressed syllable. Comfortable. comfortable قسمت اول. first syllable. adapter. adapter second syllable. cable. cable first syllable. witness. witness first syllable. evidence. evidence first syllable. Read the article once, then read it again with the glossary and mark the sentences true, false, or DS for doesn't say. برای متن پایین، برای سوالات پایین باید بریم متن رو بخونیم و بعد به این سوالات پاسخ بدیم با T برای true, F برای false و DS برای doesn't say. یعنی اشاره‌ای نکرده، چیزی در این مورد نمیگه. بریم متن رو با هم بخونیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. The icon and the gypsy. The icon گفتیم در درس‌های گذشته سمبل و یا چهره سرشناسی رو میگیم
و the gypsy هم اینجا به معنای کولی هست، کسانی که ریششون از کشور هند هست و در کشورهای مختلف پراکنده شدن و سبک زندگی خاصی رو داشتن. I was a young gypsy boy trying to grow up in the 1960s in a country that was very hostile to our lifestyle and with no access to education and no chance to listen to music or to attend festivals. من یه پسر جیپسی جوان بودم، پسر کولی جوانی بودم که سعی می‌کردم که در دهه 1960 در کشوری که نسبت به سبک زندگی ما خیلی خصومت داشت، رفتار خصمانه‌ای داشت، بزرگ بشم. خب کلماتی که در اینجا داشتیم جیپسی رو که گفتیم و very hostile adjective هست به معنای خصمانه، یعنی دشمنانه یا غیر دوستانه، مثل enemy هست hostile. و hostility به معنای خصومت هست، hostility H-O-S-T-I-L-I-T-Y. There was hostility between two countries. بین دو کشور hostility وجود داشت، خصومت وجود داشت. و lifestyle که میدونید سبک زندگی هست و هیچ دسترسی به education وجود نداشت، یعنی تحصیلات و آموزش وجود نداشت براشون. No chance to listen to music، شانسی هم برای گوش کردن به موسیقی و یا attend festivals و یا شرکت در فستیوال ها یا جشنواره ها هم براشون وجود نداشت. attend festivals، attend classes، حرف اضافه نیاز نداریم. اما برای participate که معادلش میشه حرف اضافه این رو نیاز داریم، to participate in festivals. By chance, my family was on the Isle of Wight during the famous 1969 music festival. By chance، به صورت اتفاقی، خانواده من در Isle of Wight بوده. Isle of Wight جزیره کوچیکی است در جنوب انگلستان. در طول during American during British، در طول فستیوال یا جشنواره موسیقی معروف یا مشهور 1969 در اون جزیره زندگی می‌کردیم. I was knocking on doors trying to sell our homemade clothespins. من روی درها رو میکوبیدم، یعنی در میزدم و سعی میکردم که our homemade clothespins رو بفروشم. clothespins همین گیره بند لباس هست، گیرهایی که برای رخت خوش کردن استفاده میشه، روی لباس میزنیم. clothespins homemade دست ساخت هست و به صورت ماشینی نیست، کارخونه‌ای نیست. سعی میکردم این گیره ها رو به فروش برسونم با در زدن به خونه مردم. One day I came to a very large house somewhere in the middle of the island. یه روز به خونه خیلی بزرگی رسیدم که یه جایی در وسط جزیره بود. A very charming American invited me in. یک آمریکایی خیلی خوشتیپ یا خوشچهره و یا جذابی منو به داخل دعوت کرد. He gave me orange juice and asked me a lot of questions about my life. به من orange juice داد و از من سوالات زیادی در مورد زندگیم پرسید. He couldn't understand what I was saying very well because of my accent. And I couldn't understand him much either. He talked very quietly. اون چیزهایی که بهش میگفتم رو خیلی خوب متوجه نمیتونست بشه به خاطر my accent، به خاطر لهجه من، و من هم نمیتونستم اون رو خوب متوجه بشم. اون خیلی آروم صحبت میکرد. I sat at his large wooden kitchen table and told him all about gypsy life, how hard it could be, but also the fun we had. من پشت میز بزرگ چوبیش در آشپزخونه نشستم و همه چیزی که در مورد زندگی جیپسی یا کولیا میدونستم براش گفتم. اینکه چقدر سخت میتونست باشه و اینکه چقدر شادی داشتیم ما. I must have been there for most of the morning, but he got me to sing a couple of the gypsy songs I knew. من باید تقریبا تمام صبح رو اونجا بوده باشم و he got me to sing و اون ازم خواست که من یه چند تایی ترانه جیپسی رو که میدونستم براش بخونم. He got me to sing a couple of the gypsy songs. یه چند تایی ترانه جیپسی که میدونستم و بلد بودم. Before I left, he played me a song on his guitar and gave me a record which he said was his and had the song on.
قبل از اینکه اونجا رو ترک بکنم برای من ترانه رو با گیتارش خوند و به من یک رکوردی داد که میتونه حالا یک نوار باشه و گفت که مال اون بوده which he said was his. یه اطلاعات non-defining relative clause هم داره میده non-essential and had the song on و اینکه ترانش روی این نوار موجود بود. اما but I didn't have a record player and I soon lost the record. اما من record player نداشتم و خیلی زود هم اون رو از دست دادم یا گمش کردم اون نوار و یا اون صفحه گرام رو. I had no idea who he was and I forgot about him until I was in my early 20s. اصلا نمیدونستم که اون کی بود و تا زمانی که در اوایل دهه 20 بودم اون رو کلا فراموش کرده بودم. Unfortunately, I'd gotten into some trouble and was in Brixton prison for burglary. متاسفانه توی دردسر افتادم و به خاطر سرقت به زندان بریکستون افتادم. I had gotten past perfect هست و into some trouble for burglary. Burglary یعنی سرقت از خونه یا مغازه. My sentence was for 2 years. Sentence یعنی حکم محکومیت من. محکومیت من برای 2 سال بود. It means that I had to stay in prison for 2 years. We had a vicar who used to visit twice a week. And because we were bored, we would sometimes attend his sessions. ما یه ویکر داشتیم. ویکر یک کشیش هست. کشیش مربوط به کلیسای انگلستان. ویکر رو آورده an Anglican priest. برای کلیسای انگلستان ویکر رو به کار میبریم. یک کشیشی داشتیم که 2 بار در هفته برای دیدنمون می اومد. Used to visit گذشته رو داره میگه. عادتی در گذشته بوده. Twice یعنی 2 بار. 2 times. And because we were bored و از اونجایی که ما خسته و کسل بودیم we would sometimes attend his sessions. بعضی وقتا جلساتش رو شرکت میکردیم. Attend. We would attend یعنی شرکت می کردیم. شرکت کردیم نمیگیم اینجا چون با would اومده. We would attend شرکت می کردیم. We would play بازی می کردیم. At one of the sessions he played some music on an old record player and as soon as I heard it I recognized the singer. در یکی از جلساتش اون موسیقی رو روی یک old record player یعنی دستگاه پخش موسیقی قدیمی پخش کرد و به محض اینکه من شنیدمش as soon as I heard it صداش رو شنیدم I recognized. استرس رو دقت داشته باشید روی R بذارید. recognize صحیحش هست. به محض اینکه اون رو شنیدم خواننده رو شناختم. recognized. He told me it was a man named Bob Dylan and said that if I liked it he would bring more of his records to the next meeting. کشیش گفت که اسم این مرد باب دیلن بود و گفت که اگر من ازش خوشم اومده اون برای جلسات بعد تعداد بیشتری از آهنگاش رو تعداد بیشتری از نواراش رو یا صفحه‌هاش رو میاره. He would bring میاره. The following week I spent hours transfixed as I listened to the records. هفته بعد من ساعتها در حالی که به اون آهنگا گوش میکردم در جای خودم میخکوب شده بودم یعنی از جام دیگه نمیتونستم حرکت بکنم. Transfixed. Hold motionless with amazement or terror. وقتی که از ترس و تعجب خشکتون بزنه transfixed میشید. I spent hours transfixed. One song stood out. North Country Blues. It was the song he had sung to me in the kitchen on the Isle of Wight all those years ago. یکی از اون آهنگا واقعا عالی بود. Stood out. بیشتر خودشون نشون داد. اسم اون آهنگم North Country Blues بوده که ترانه‌ای بود که اون سالها پیش در Isle of Wight در آشپزخونش برای من خونده بود. When the song had finished, I cried. All the troubles and hardship I had lived with just poured out of me. وقتی که ترانه تمام شد من گریه کردم. تمام دردسرها و سختی‌هایی که من باشون زندگی کردم در اون ترانه بیان شده بود. Just poured out of me means it told about my problems. Those sessions with the vicar became my education. اون جلسات با اون کشیش تحصیلات من شد.
With his guidance and Dylan's poetry, a world opened up to me. با راهنمای اون و شعرهای دیلن دنیایی به روی من گشوده شد. He taught me to read and write, and by the time my present sentence came to an end, I had started a journey that transformed my life. اون به هم یاد داد که بخونم و بنویسم و زمانی که محکومیت من به پایان رسید my sentence, my present sentence یعنی حکم زندانی من came to an end به پایان رسید I had started past perfect هست من سفری رو شروع کردم که transformed my life زندگی من رو تغییر داد transform تغییر و یا تبدیل کردن هست With the vicar's support I went to college and became a carpenter. I didn't look back. با پشتیبانی ویکر یا همون کشیش من به دانشگاه رفتم و یک نجار شدم یا درودگر شدم و به گذشتم نگاه نکردم. خب questions number 1. The boy was on the Isle of Wight to attend a festival. No, he was living on the Isle of Wight. Number 2, Bob Dylan and the boy had communication problems. Communication problems یعنی مشکلات ارتباطی. Yes, they couldn't understand each other well. Number 3, there was a beautiful view from the kitchen. It doesn't say. DS میذارید. It doesn't say. Number 4, the boy liked the song that the American sang to him. It doesn't say. Number 5, some years later the boy committed a crime. To commit a crime گفتیم مرتکب جنایتی شدن. چند سال بعد این پسر مرتکب جنایتی شد و یا خلافی شد. True. Number 6, he was very moved when he heard North Country Blues. وقتی که ترانه North Country Blues رو شنید خیلی تحت تاثیر قرار گرفت. Was very moved به این معنا هست. True. And number 7, Bob Dylan taught him to read and write? No, it is false. The vicar taught him how to read and write. خب قسمت B هم choose 5 new words or phrases from the text, check their meaning and pronunciation and try to learn them. کلماتی که داشتیم hostile بوده میتونید استفاده بکنید. clothespins, record. record رو به عنوان آهنگ یا نوار میتونید انتخاب بکنید. سند هم میشه و ضبط کردن که فعلش هست record هست. I'm recording a record. به این شکل میتونید بگید. و sentence, my sentence, his sentence, حکم من یا محکومیت من یا محکومیت اون. و vicar که گفتیم که کشیش کلیسای انگلستان رو میتونید استفاده کنید. transfix که میخکوب شدن در جا هست و کلمه بعدی هم میتونه transform باشه. این کلمات رو میتونید چک بفرمایید pronunciation شو و definition رو. حتما یه مثال انگلیسی بزنید. میریم قسمت can you understand these people. خب مثل همیشه به فایل صوتی اول گوش بکنید و بعد از اینکه به فایل صوتی گوش کردید نگاهی به سوالات داشته باشید. بعد هم فایل ویدیویی رو با هم میبینیم. Have you ever helped a stranger or been helped by a stranger? Have you ever helped? آیا تا به حال به غریبه‌ای کمک کردی or been helped؟ یعنی have you ever been helped by a stranger؟ یا توسط یک غریبه مورد کمک قرار گرفتی؟ Yes, one time I saw somebody have their phone stolen and I ran after the guy and retrieved the cell phone. One time or once I saw somebody have their phone stolen. دیدم یک کسی تلفنش دزدیده شد. I ran after the guy. دنبالش دویدم دنبال اون سارق. ran after somebody and retrieved the cell phone. retrieve یعنی پس گرفتن. پس گوشی رو پس گرفتم. I retrieved the cell phone. یعنی پس گرفتم و برگردوندمش. Do you think we rely too much on technology? خب نفر دوم الیزابت هست. ازش پرسیده میشه فکر میکنید که ما خیلی به تکنولوژی تکیه کردیم یا متکی هستیم؟ Do you think we rely too much؟ خیلی زیاد یعنی more than enough rely میکنیم به تکنولوژی. Yes. Why?
Because technology often breaks and then you don't have the skills that you need to deal with the situation. Because technology often breaks. به خاطر اینکه تکنولوژی یا فناوری اغلب خراب میشه، کار نمیکنه و آدما هم که مهارت لازم رو برای کنار آمدن با اون وضعیت ندارن. And then you don't have the skills، یعنی مهارت ها رو ندارید. حالا این you impersonal هست، منظور شما نیست، یعنی آدم ها مهارت لازم رو ندارن که بتونن با این وضعیت کنار بیان. To deal with the situation. Are there any gadgets you just couldn't live without? گجت یا وسیله وجود داره که شما نتونی بدون اون زندگی بکنید. I couldn't live without my hair dryer. I couldn't live without my hair dryer. hair dryer سشوار هست، دستگاه مو خشک‌کن. نفر بعدی شان هست. Do you like detective or mystery novels or TV series? I do, yes. I do, yes. تایید میکنه. بله، حتما. هست. چیزی که من دوست داشته باشم هست. Do you have a favorite author or detective? Favorite author or detective. نویسنده و یا کاراگاه محبوبی داری؟ I do like Raymond Chandler and the Philip Marlowe character. Do you usually guess who the murderer is? Do you usually guess who the murderer is? Indirect question هست. آیا معمولا حدس میزنی که قاتل کیه؟ I don't, but I don't usually try to. I quite like just to wait and find out what happens. I think I quite like just to wait. دوست دارم که بیشتر صبر کنم and find out. Find out حالت محاوره‌ای هست و حالت رسمی ترش discover هست. سعی میکنم که ببینم که what happens، چه خواهد شد. نفر بعد ایزوبل هست. Do you have a favorite designer? طراح محبوبی داری؟ Designer. I think my favourite designer is Alexander McQueen, who's a clothing designer, though it's too expensive so I can't buy any of the clothes, but I like looking at pictures of them. I think my favorite designer is Alexander McQueen, who's a clothing designer. اینجا یه اطلاعات اضافه داره میده، extra information داره میده در بین دو کاما. خب though it's too expensive، عبارت بعدی رو با though شروع میکنه و میگه اگرچه it's too expensive، اگرچه خیلی گرونه، so I can't buy any of the clothes، بنابراین من نمیتونم هیچ کدوم از اون لباسا رو بپوشم. But I like looking at pictures of them. Why do you like his clothes? Because they are very, very unusual and they use lots of very interesting materials and they're different designs. They're not just using designs from the past. Because they're not just using designs from the past. به خاطر این هست. به خاطر اینکه طراحی‌های گذشته رو استفاده نمی‌کنن. و نفر بعد جایلز. Do you think you are generally a lucky person? Generally a lucky person. شما فکر می‌کنید که به صورت معمول عموماً یک شخص خوششانس هستید؟ Yes, I suppose I think I possibly am a lucky person. I certainly wouldn't count myself as unlucky, but I haven't won the lottery yet, but I'm enjoying life and I think that's possibly as lucky as you can hope to be. I suppose I think تصور میکنم که اینطور باشه. I possibly am a lucky person. مطمئناً یک آدم خوششانس هستم. I certainly wouldn't count myself. مطمئناً که خودم رو به این شکل به عنوان یک آدم بدشانس به حساب نمیارم. I wouldn't count myself. یعنی خودم رو یک آدم بدشانس حساب نمی کنم. But I haven't won the lottery yet. هنوز لاتاری رو برنده نشدم. Can you think of a time when you've been really lucky? Yes, I was very lucky when I was on holiday in Australia and I was due to catch my flight back to England. On holiday in Australia، بریتیش صحبت میکنه. On vacation نمیگه.
میگه در تعطیلات در استرالیا بودم. I was due to catch my flight. داشتم یا قرار بود که پروازم رو بگیرم. Due to catch my flight یعنی قرار بود و یا بایستی پروازم رو به انگلستان میگرفتم، پرواز برگشت رو. But I turned up a day late and I'd missed it. But luckily there was one spare space on the plane leaving that day and they were able to put me on it. But I turned up a day late. اما یه روز دیرتر رسیدم و I'd missed it و اون پرواز رو از دست دادم. خوشبختانه یه spare spacey در هواپیما وجود داشت. spare یعنی خالی. یه جای خالی در هواپیما وجود داشت که leaving that day همون روزم داشته میرفته and they were able to put me on it و اونا تونستن منو سوار اون هواپیما بکنن. Okay, question number 1. Writer helped someone who had an electronic device taken from him. Writer به یک کسی کمک کرد که یک دستگاه الکترونیکیشو ازش گرفته بودن. Who ضمیر موصولی و had an electronic device taken from him. Number 2. Elizabeth thinks that technology doesn't work as well as it should. فکر میکنه که یا نظرش این است که تکنولوژی یا فناوری و اون اندازه‌ای که باید خوب کار نمیکنه. She said that technology often breaks. Number 3. Sean doesn't try to guess who the murderer is. شان سعی نمیکنه که حدس بزنه که قاتل کی هست. Number 4. Isabel's favorite thing about Alexander McQueen's clothes is the different designs and materials. طراحی‌های مختلف و مواد مختلف هست. Number 5. Giles thinks he's lucky because he is generally happy. جایل فکر میکنه یا نظرش این هست که آدم خوششانسی هست به خاطر اینکه اون به صورت کلی آدم شادی هست. He is generally happy. اما قسمت آخر Can you say this in English مثل همیشه جمع‌بندی این دو درس و درس‌های گذشته هست. Do the task with a partner. Check the box if you can do them. Number 1. Can you complete these 3 sentences? این 3 تا جمله رو میتونید کامل بکنید. If you had told me about the party earlier. اگر زودتر در مورد مهمانی بهم گفته بودی. If you had told me. چه ساختاری رو به کار میبرید؟ اصلا میتونید بگید چه ساختاری از لحاظ گرامری جمله شرطی شما. If you had told me ساختار شرطی نوع سوم. اگر به من گفته بودی در مورد گذشته هست که دیگه کاری هم براش نمیتونیم بکنیم. اگر به من گفته بودی I would have come to the party. من می اومدم اما نیومدم. I would have bought those shoes if. جواب شرط رو اول آورده و میگه اون کفشا رو میخریدم اگر if I had the money. اگر پول داشتم یعنی رفته بودم سفر برگشتم حالا دارم در مورد کفشا صحبت میکنم و پول هم نداشتم. I would have bought those shoes if I had the money. I wouldn't have been so angry. دوباره جواب شرط رو در ابتدا میاره. شرطی نوع سوم هست. I wouldn't have been so angry. اونقدر عصبانی نمی شدم. If و بقیه جمله رو میتونید با فعل مناسبتون بیارید. If I had, if she had به همین شکل ادامه میدید. قسمت سوم فعل رو میارید. Number 2. Describe something that you do too much and something that you don't do enough. چیزی رو که خیلی انجامش میدید و چیزی رو که به اندازه کافی انجام نمیدید رو بیایید توضیح بدید. Number 3. Talk about a gadget that you use and why it is useful. وسیله‌ای که شما الان دارید ازش استفاده میکنید و اینکه چرا مفید و سودمند هست براتون بیایید صحبت بکنید. For example, about your smartphone. Number 4. Describe a person that you admire, who he or she is, what you know about him or her, why you admire him or her. بیایید در مورد شخصی که خیلی اون رو قبول دارید و احترام برش قائل هستید صحبت بکنید. کی هست و چه چیزی در موردش میدونید و چرا بهش احترام میذارید. Number 5. Check 5 things you think you know about your partner using tag questions. خب tag question ها رو که میدونید برای پرسیدن چطور این کار رو انجام میدید در مورد اسم فرد، در مورد سنش، جایی که زندگی میکنه، شغلش و غیره میتونید استفاده بکنید. For example, his name is Jack, isn't it? He lives in San Antonio,
doesn't he و he's 25 years old isn't he. سوالات مشکل تر رو بسازید که بتونید تگ کوئسشن های بهتری بدید، یعنی با فعل کمکی have has و غیره هم استفاده بفرمایید. خب به این ترتیب به پایان آموزش کتاب سطح 3 امریکن انگلیش فایل رسیدیم. امیدوارم که تونسته باشیم به هدفمون که جلب رضایت شما و ارائه کارهایی با کیفیت هرچه بهتر هست رسیده باشیم. ممنونم از شما عزیزان که با همراهیتون و پیام‌های پرمهرتون مشوق ادامه این راه هستید. با امید خدا به زودی با سطح بعدی یعنی امریکن انگلیش فایل 4 هم در کنارتون خواهیم بود. پیروز و سربلند باشید.